بینندگان عزیز، با سلام خدمت شما و با این امید که تا این لحظه رو به خوبی و خوشی پشت سر گذاشته باشید و اوقاتی رو که امروز با هم هستیم اوقات بهتری داشته باشید. امروز چهارشنبه است و 28 اکتبر 2015 برابر با 6 آبان ماه 1394. هر روزی بالاخره تولد یک کسی هست. گویا فردا 29 که میشه 7 آبان تولد کوروش کبیر هست و این روز رو به نام ایشون نامگذاری کردن. من یادم در ایران در زمان شاه این روز رو جشن میگرفتن، جشنهای بسیار مفصل. حتما شما هم یادتون هست اگر جز به اون دروغگوها باشید، اگر نه میدونیم که اصلا خبری از کوروش نبود تا جشن 2500 ساله. اونم وقتی رفتن اونجا سر صدای این ماشینا و راهسازی و چادرا و اینها برپا کردن، گویا یه نفر آمده بود گفته بود آقا این کوروش که سالهای سال اینجا خواب بوده بیدار شده. آقای شاه لطف کردند و رفتن گفتن کوروش جان آسوده بخواب که ما بیداریم، بیداری شاه رو هم ما دیدیم. خیلی خوشحالم که باز آقای مسعود سهیلی پس از به اصطلاح فوت همسرش باز هم دوستان رو رها نکرده و با ما هستن، می نویسن، شعر میگن، ایمیل میفرستن. از این بابت بسیار خوشحالم و امروز نوشته هایی رو از ایشون براتون میخونم. امیدوارم شما هم به اصطلاح نظر بدید، چه به وسیله تلفن با تماس گرفتن، پیام گذاشتن و چه به وسیله ایمیل، فیسبوک. این روزا از لحاظ ارتباط هیچ عذر و بهانه‌ای نیست. تنها عذری که وجود داره تنبلی ما، کم لطفی ما به همدیگه است و ولا غیر به قول معروف. حضور شما که عرض کنم، شما به من بگید تفاوت انسان بدبین با آدمی که حقیقت رو میگه چیه؟ چرا ما اگر کسی حقیقت رو بهمون گفت میگیم ای آقا تو هم چقدر بدبینی، چقدر منفی نگاه میکنی؟ بذار من این تلفن رو هم خاموش کنم که اون روز همسر من میگفت که این کلمه همسر دوستم خیلی کلمه خوبیه، سعی کنید بیشتر ازش استفاده کنید. میگفت که از این توی اتاقی که تو کار میکنی هر از چند دقیقه یه صدایی میاد، یه آلارمی، یه ساعتی، چیزی، اینام دیدی که صدای جیرجیرک میدن هر کدومشون. بعد گفتم حالا مطمئنی که جیرجیرک نبوده؟ این روزا اگه یه جیرجیرکی هم تصادفاً بیاد تو خونه ما بیچاره صدا بده، یا فکر میکنیم یه نفر برامون تکست فرستاده، یا فکر میکنیم یه نفر زنگ زده، یا فکر میکنیم باتری بکاپ کامپیوترمون مثلا داره کار میکنه. خلاصه دیگه یادمون میره که بابا یه چیزایی هم توی طبیعت وجود دارن به نام جیرجیرک و این اوضاع و احوال. بعضی از اینها دارن از بین میرن و خطر بزرگی هست. ما بعضی وقتا اصلا نمیدونیم اینا برای چی وجود دارن. بعد وقتی که اون دانشمندا، اونایی که میدونن، میرن تحقیق میکنن و میبینن که مثلا نسل زنبور عسل داره برچیده میشه، یا زنبور عسل به دلیل هر کاری که ما انسان ها کردیم، یا ساتلایت ماهواره فرستادیم، یا این تلفن ها، یا این موج ها، یا این پارازیت ها، اینها گویا اون ارتباطی رو که با طبیعت باید داشته باشن تا بتونن پیدا کنن الان کجا برن، کجا عسل درست کنن، کجا گل هست، این رو گم کردن و میگه اگه به این ترتیب پیش بره زندگی ماها هم به اصطلاح به خطر میفته. در صورت این ماجرای ما طبیعت رو جدا شدیم ازش و فاصله گرفتیم. خودتونم نگاه کنید، فکر کنید اگه یه وقت میبینید که من تصادفاً درست میگم، یه کاری کنید، برای خودتون برنامه بذارید که هفته یه ساعت، یه صبحی، یه شنبهی برید، حالا نمیگیم کونه بردی، برید راهپیمایی، برید توی خیابونهای اطراف. امروز باز دوستی برای من عکسی رو فرستاده بود از این رنگ زیبای درختان در فصل پاییز و برای من نوشته بود آیا هیچ کارخونه رنگسازی میتونه رنگی به این قشنگی بسازه؟ حقیقتش اینه که بله، و
ولی چیز طبیعی رو که میبینیم، لذتی که میبریم هنوز بیشتر از اون چیزهای مصنوعی و ساخت خودمون هست. یادتون باشه من میخوام برنامه ها رو یه مقداری از سربی با مردم ببرم به طرف همون برنامه قدیمی که داشتم. کارمون خیلی خرابه و یا بنویسیم کارمون خیلی خرابه، برنامه از سربی. در هر صورت مهم نیست اسم چیه، مهم اینه که من چی میگم، مهم اینه که نظر شما چیه. یه بار دیگه اجازه بدید از مانتی تشکر کنم که برای من نوشته بود من عذر میخوام اگر با نظرم شما رو ناراحت کردم. نه، ما حقیقتا دیگه پوست کلفت شدیم، با وجودی که خب ناراحت میشیم، بالاخره دیگه انسانیم و از پوست و گوشت و استخوان و عصب ساخته شدیم، ولی پوست کلفت شدیم. اگه یه وقتم داد و بیدادی میکنیم و به قول معروف واق و وق میکنیم، امیدوارم که هم شما به اصطلاح به دل نگیرید، هم ما هم بتونیم اون رو بلا فاصله به فراموشی بسپاریم و بریم دنبال آینده و همین الانی که توش زندگی میکنیم. اینم از این. امروز آقای علی شیرازی یک ویدیویی رو برای من فرستاد، یک مقاله‌ای رو از رادیو فردا در رابطه با یک ایرانی که در آلمان به عنوان سلطان تیونینگ، ما این کلمه تیونینگ رو خب تیون کردن یه چیزی، همون کوک کردن، مثلا توی ساز تار، ویالون، اینها وقتی میخوان بگن کوک کن، به انگلیسی میگن تیونش کن. بعد اصلا یه دستگاهی هم هست تیونر یا پرسیژن تیون بود اون وقتا که ماشین تو میبردی میدادی تیون اپ، اصلا تو ایران هم میگفتیم تیون اپ میکردیم. درصد یه آقایی هست اونجا معروف شده، خیلی خوشحالیم که ایرانی ها معروف بشن در سر تا سر جهان. گویا توی دهکده کوچولوی آلمانی رفته یک شاپ خیلی بزرگ، یک مغازه که نه چی بهش میگیم، فروشگاه هم نه، یک وقتی به یکی میگیم مغازه داری بدش میاد، ولی بگی اگه شاپ اومدم شاپت نبودی خوشحال میشه. آفیس و شاپ و اینها و موفقه. این رو اگه کسی خواست میتونی توی رادیو فردا یا توی گوگل اگه به فارسی بنویسید یک ایرانی سلطان تیونینگ، میتونید اون رو ببینید. یا بذارید بعد بهتون نشون بدم، حالا که علی لطف کرده زحمت کشیده ما این رو براتون بفرسیم. بله، اصلا تیترش هم نگاه کنید اینجا، ببینید وقتی که اینا می نویسن این تیتر، یک ایرانی سلطان تیونینگ خودرو در جهان، اینو شما وقتی به گوگل بزنید براتون پیدا میشه میاره که آقای کوروش منصوری ملقب به سلطان تیونینگ خودرو در جهان است، به عمل تجهیز و لوکس کردن اتومبیل در اصطلاح تیونینگ گفته می شود. آقای منصوری ماشین های لوکسی نظیر استون مارتین، لامبورگینی، مزاراتی، رویز رویز و بنتلی را برای مشتریان ثروتمند و صاحب نام خود تیونینگ می کند. گزارش از بامداد اسماعیلی. خیلی جالب بود برای من وقتی که اون خبرنگار جوان ازش پرسید که خب این ماشینا رو برای کی درست میکنی، میشه یه چند تاشو اسم ببری؟ ایشون خیلی قشنگ توضیح داد که اجازه بدید من اسم نبرم، چون نمیدونم که اینها میخوان بگن یا نه، چون بعضی وقتا ماها برای که خودمون رو معروف کنیم از اسامی دیگران استفاده میکنیم، بعد متوجه میشیم اصلا اون طرف نمیخواسته بفهمه که مثلا من باهاش در ارتباطم یا این آقا. در صورت آقای منصوری کار بسیار خوب و درستی رو انجام داد، ولی میشه از بعضی از اونها سوال کنی که مثلا من میتونم از شما توی وبسایتم توی چیز بهش میگن تستمونیال، درست میگم؟ بله، اینایی که میان مثلا میگه که من رفتم اینجا ماشینمو درست کردم، این خیلی کارش خوبه و به این وسیله دیگران هم میان. البته به نظر میرسه ایشون احتیاجی به تبلیغ نداره، ولی خب بالاخره این هم شدنی هست. و اما دوستانی که نگران سرطان، این واقعا میشه گفت مرض قرن، که هم قرن بیستم هم قرن بیست و یکم واقعا هیچ خانواده‌ای نیست که نکشیده باشه از دست این سرطان. نوشته قاتل سرطان کشف شد،
قاتل سرطان و سلول های سرطانی شناسایی شد. دانشمندان دانشگاه آکسفورد قاتل سرطان را شناسایی کردند. دو میوه‌ای که قادر به از بین بردن مهاجمترین نوع سرطان هستند توسط دانشمندان شناخته شدند. گیلاس و آلبالو قادر به انهدام مهاجمترین نوع سلول های سرطان هستند. این دو میوه خطرناکترین سلول های سرطانی را از بین میبرند، ولی جالب است بدانید کوچکترین آسیبی به سلول های سالم مجاور وارد نمی کنند. طبق گزارش محققان دوپلیفنول، مواد شیمیایی گیاهی منجر به مرگ سلول های سرطانی می شوند. فنول ها ترکیبات طبیعی هستند که به طور خاص در میوه ها یافت می شوند. آنتی اکسیدن های موجود در گیلاس و آلبالو برای درمان سرطان ها بسیار مفید هستند و استفاده از این منابع طبیعی درمانی بسیار توصیه می شود. مزیت این روش نسبت به شیمی درمانی یا درمان دوایی در این است که استفاده از این دو ماده غذایی برخلاف شیمی درمانی هیچ آسیبی به سلول های سالم وارد نمی کند. می دونید که افرادی که میرن شیمی درمان میگیرن یا کیموتراپی میگیرن، این حقیقتاً به همه سلول های بدن اون خوراک مثل سم رو میدن که به این وسیله، تا اونجایی که من میدونم، به این وسیله اون سلول های سرطانی رو از بین ببرن و به همین خاطر درد بسیار شدیدی رو اون بیمار باید تحمل کنه. موهاش میریزه، لاغر میشه و یعنی حقیقتا گرسنگی میدن به اون سلول ها و اینها. به همین خاطر طرف هم گرسنگی و اینها میکشه. حالا امیدواریم که این اینجوری باشه. ولی آلبالو به قول شیرازی ها سرده. سعدی گفته اون چهار طبع مخالف سرکش: سردی، گرمی، صفرا، سودا. سرده، حواستون باشه. دیا نیان برید باغر یه سطل بخرید و بشینید یه سطل آلبالو بخورید. هر چیزی به اندازهش. اینجا میگن moderation، یعنی همون اندازه رعایت کردن. و اما نیاک امشب فیلم نشون میده در سینما، The Glass House، خانه شیشه‌ای. اجازه بدید من این رو هم براتون نشون بدم و به این دوستان هم تبریک میگم که کارهایی که انجام دادن موفق، منظم، خیلی مرتب و من حقیقتاً لذت میبرم. ضمن این که با بعضی از کارهاشون ممکنه موافق نباشه. میگه که This is a friendly reminder to join us tonight, Wednesday, October 28 for DocuNight's screening of The Glass House in Washington, D.C. This week's documentary screening is very special because a representative from Omid Foundation Charity will be in attendance. میگه که این فیلمه The Glass House، خانه شیشه‌ای رو که ما امشب نشون میدیم، یه حسنی هم داره که یکی از دوستان از به اصطلاح امید فاوندیشن یعنی سازمان، ارگانیزیشن که انگلیسی دوباره درصد میگن، اونجا هستن و این هم امروز چهارشنبه اکتبر 28 ساعت 6 بعد از ظهر در یه رستورانی هست به نام Boss Boys and Poets. Boss Boy میدونید که کسیه که کمک میکنه به گارسون، چون گارسون نمیتونه هم خوراک بیاره، هم لیوانا رو ببره، هم بشقاب بیاره، هم اگه یه قاشق افتاد زمین بره یه قاشق دیگه بیاره و اینها. یک کسی به نام Boss Boy کمکش میکنه که اونها معمولا خیلی زحمت میکشن و معمولا هم تیپی که شما به گارسونا میدید، گارسون اگر خوش انصاف نباشه به اون Boss Boy به اصطلاح پول درست حسابی نمیده. به همین خاطر اشکالی نداره اگر یه رستوران رفتید دیدید یه خانمی یا یه آقایی وقتی شما گارسونتون یکی دیگه از خوراک میاره، میاد میگیره منیو چی میخواین فلان اینها، ولی اون میاد لیوان میاره، آب یخ میاره، قاشق اگه افتاده باشه میاره، فلان عیسی نون میخوای با کره برد میاره، اینها اب نداره آدم یه 5 دلاری 10 دلاری هم به خود اونها بده و اونها رو خوشحال کنه. چقدر ما انسان ها همیشه
شکایت میکنیم از افرادی که دوستمون هستن، فامیلمون هستن، که جونمون رو فداشون کردیم، هستی و نیستیمون رو در راهشون گذاشتیم و اینها قدرشناسی نکردن، هیچ وقت هم خوشحال نبودن. ولی شما نگاه کنید، یه نفری رو که نمیشناسید میتونید با 5 دلار، با 10 دلار یه جوانی رو که داره کار میکنه، دانشگاه میره، قسط ماشین میده، پول بنزین میده، شما 10 دلار که بهش بدی و 9 نفر خوش انصاف دیگه مثل شما هم اون شب تو اون رستوران باشن، 9 تای دیگه 10 دلاری به این بدن، این یه دفعه 100 دلار گیرش میاد. یعنی اون روز قسط ماشینش در اومده، پول بنزینش در اومده، خوشحال میره خونه. یعنی شما یه کسی رو که نمیشناسی میتونی با 10 دلار خوشحال کنی. والا چرا نه؟ این از این ماجرا. و اما باز این عکس The Glass House رو بهتون نشون بدم. یه فیلمی هم قدیما بود، خانه ای از شن و نمیدونم اینجوری، ما فیلم بسیار قشنگی بود، The Glass House. من این فیلم رو نمونش رو ندیدم، آگهیش رو ندیدم، انانسش رو ندیدم، اونانس چی بهش میگین ندیدم، ولی تیکت 10 دلاری تو این رستوران باس بوی اند پویتس توی خیابون 14 نورت وست واشنگتن، اگرم آدرس خواستید یا با من تماس بگیرید یا این روزا تلفنتون میگیری دستت میگی که اوکی گوگل، باس بوی اند پویتس، قشنگ بهت میگه کجا برو، چجوری برو، میخوای پیاده بری، میخوای با اتوبوس بری، میخوای با قطار بری و الی آخر. اینم از این، اینم آدرس. خب دوستان، من امروز اگه اشتباه نکنم یه نوشته ای هم گذاشتم که شما هم میتوانید در تلویزیون مردم برنامه داشته باشید. این معنیش این نیست که خود شما باید بیان بشینید برنامه بسازید، میتونید برنامه دیگران رو حمایت کنید. مثلا امروز دوستمون آقای نوری تماس گرفت که آقای سربی، آقای احمدی این هفته هست؟ نوشتم نه قربان. بعد براش نوشتم که میدونی چرا نیست؟ چون همه دستا بالا هست، همه دارن کف میزنن، ما احتیاج داریم گاهی وقتا به دستمون استراحت بدیم، چون شما دست بگیری بالا ممکن خون بهش نرسه، یکم ولش کنیم بیاد پایین و بکنیم تو جیبمون در بیاریم برای اون چیزی که دوست داریم خرج کنیم. بابا کفن که جیب نداره، این همه پول رو کجا میخوایم ببریم؟ و اما من با یه دوستی یک کاری رو انجام دادم، ما گفتیم خب میایم 3-4 ماه با این دوستمون اینجوری کار میکنیم و اینها. متاسفانه دوستان وقتی میان میبینن شما از دل و جون مایه میذاری، هی بار رو زیادتر میکنن، هی بار رو دوشت زیادتر میکنن، تا جایی که دیگه فریاد در بیاد بگی بابا کمرم خورد شد و دیگه من تحمل کشیدن این بار رو ندارم. توی آمریکا یه ضرب المثلی هست، میگه آخرین نی روی پشت شتر. شتر میدونید که خیلی مقاوم، سختی کشه، شما ببینید خار میخوره، روی خار توی بیابان گرم روی اون گرما راه میره، آب نمیخوره. البته خب بدنش یه جوری که آب رو سیو میکنه یا نگه میداره اینها، این بمانه، بار سنگین میبره. ولی یه جایی میگن دیگه اگه یه نی سبکترین چیزی که شما میتونید تو طبیعت پیدا کنید، میگه دیگه یه نی اگه بذاری رو کمر این شتر، کمرش میشکنه. ما هم همین جوری میشیم. و این دوستمون هی به من میگه که نه حالا ما با هم شریکیم و آدم خوبیه، حسن نیت هم داره. میگم آقا شما وقتی با هم میگیم ما شریکیم، خب شما پولی داری، بازنشست هستی، درآمدی داری، ممکنه مستقلاتی داشته باشی اینها، من باید کار کنم تا مخارجم در بیاد، الحمدلله به کسی احتیاج ندارم چون کار میکنم، اگه یه روزی هم از کار بیفتم، خب اینجا انقدر کار کردیم و پول بیمه و سوشال سکیوریتی دادیم، میریم میگیم آقا به ما SSI بده چون دستمون چلاق شده یا گردنمون اینجوری شده. ولی تا اون روز به خاطر که من هنوز حتی 60 سال سنم نشده باید کار کنم. بعد به ایشون گفتم شما من رو یاد یک نوشته میندازید، اگه اشتباه نکنم از کارو، برادر ویگن بود، نویسنده بسیار خوبی بود، یادتونه اون شعر باز کن مادر من از که باز کن مادر از باده خون مستم آخر، خوش شد یخ بست بر دامان حلقه دستم آخر، این مال اون بود. نوشته هاش ما اون وقتا میخوندیم و یه جایی نوشته بود که یه روزی یک باغبانی یا خدمتکاری آمد و داشت خدمت میکرد به اربابش، این اربابش بهش گفت که خب مثلا چطوری مشت علی؟ گفت والا چی بگم،
گفت چرا به اصطلاح مثل غمگینی چرا؟ گفت آخه میدونید که دختر من چشماش چپه. البته اینم ما اشتباه میکنیم که فکر کنیم اینا که چشماشون چپه دوتا میبینن، مغز همون اول تا این چشمش کراسه یا چپه تطبیق میده اونها درست میبینن. ما هستیم که چون یه دقیقه چشمونو چپ میکنیم، نگاه دماغتون میکنیم، همه چی رو دوتایی میبینیم، فکر کنیم اونها اینه. ولی خب این از اون استفاده کرده توی نوشته ابن ادم. میگه که به اون آقا یا خان یا هرچ استادش چی میگن ساب کارش، میگه که والا میدونی که دختر من یا فرزند من چشماش چپه و اینجوریه. اون مرده عصبانی میشه، میگه تو این همه سال توی خونه پدر من کار کردی، تو خونه من کار کردی، دقت نکردی که پسر منم یا فرزند منم چشماش چپه؟ میگه والا میدونم، ولی فرزند شما دارایی ها و خوبی ها و رفاه رو دوتایی میبینه، بیچاره فرزند من نداری ها و بدبختی ها و سرما و گرما رو دوتا میبینه. این حالا ماجرای دوستمونه. گفتم که ببینید من یه زمانی برای خودم میذارم، میگم آقا من میام با این آقا مثلا 3 ماه کار میکنم، توی این 3 ماه هم انقدر از جیبم میذاریم، انقدر هم وقت میذاریم، اگر این 3 ماه رسید و اون چیزی که ما خواستیم نشد، میشینیم دوباره، اینجا میگن برین استورم، یعنی مغزامونو میریزیم رو هم و فکر میکنیم چه باید کرد. من الان به اینجا رسیدم که از شما میپرسم چه باید کرد، شما باز میگین همین راه رو ادامه بدید. خب دوست عزیز، این که میشه مثل کمپوزیسیون که ما اتفاقا به اونا نق میزنیم، میگیم اینا بیان بشینن ببینن بعد از 1 ماه، بعد از 2 سال، بعد از 3 سال به کجا رسیدن، اگه نرسیدن روششون رو عوض کنن و الا همینجوری بریم جلو که فایده نداره. در هر صورت این هم ماجرای خوبی ها رو دو برابر دیدن یا بدی ها رو دو برابر دیدن و ماجرای این نویسنده خوبمون، نمیدونم، فکر کنم ایشون هم فوت شد، کارو برادر ویگن که خواننده بود و اینها، ایشون شاعر و نویسنده. و اما اجازه بدید بریم ببینیم این دوستان چی میگن. دوستانی که برنامه ها رو به صورت زنده میبینید تنبلی نکنید و بگین صدا و تصویر چگونه است. معمولا سعید هر وقت توی آفیس باشه این لطف رو میکنه و این کار رو انجام میده و درسته که هیچ تغییری نمیده، ولی ما با یک روش، با یک خیال راحت بهتر، یک خیالی آسوده تر حقیقتا برنامه رو اجرا میکنیم. مثل اینه که شما وقتی داری رانندگی میکنی ببینی که به اصطلاح این گیج بنزین یا درجه بنزینت پره، دیگه میدونی که الان مثلا بنزین تموم نمیکنی، حالا ممکنه خبر نداشته باشی 2 دقیقه دیگه بری روی میخی چیزی پنچر بشی، ولی از یه چیزای دیگه خبر داری که مثلا صدا و تصویر خوبه. حالا یه دفعه اگه برق رفت، برق هم اگه بره ما تا یه مدتی روشن میمونیم ولی بعدش میریم. این هم از این. خب ممنونم از این دوستمون، نوشته به زودی جهت آگهی به نام در خصوص تر هم اقدام خواهم کرد. بسیار عالی، متشکرم. بله، این ماجرای شما هم میتوانید در تلویزیون مردم برنامه داشته باشید که اینجا هست، فکر کنم افکت 8. بله، اولا اینو میتونید بخونید یا نه، دوما همونجوری که گفتم لازم نیست خودتون برنامه داشته باشید، میتونید بگید که برنامه آقای مشیری، برنامه آقای نمیدونم دکتر هلاکویی، برنامه آقای ایکس، خانم ایگرگ رو پخش کنید و الی آخر، و شما به این وسیله یک کمکی به تلویزیون مردم میکنید و یک کمکی به اون چیزی که دوست دارید اون رو منتشر میکنید، تکثیر میکنید، پخش میکنید تا دیگران هم از اون نظری که شما دوست دارید استفاده کنند. خب سلطان تیونینگ رو گفتیم، مبارکتان باد، قاتل سرطان و سلول‌های سرطانی هم شناسایی شد که آلبالو و گیلاس هست تا میتونید بخورید. و اما چون راجع به برین استورم صحبت کردیم بریم سراغ کله پاچه. میگه که حکمت‌های نهفته یا نهفته در کله پاچه. سفره‌ای گسترانیده و کله پاچه‌ای بیاوردن. این نوشتن‌ها اینجوری هم الان رسم شده تو ایران. سلطان فرمود در این کله پاچه اندرزها نهفته است. سپس لقمه‌نانی برداشت و یک راست مغز کله را تناول نمود. سپس گفت اگر می‌خواهید حکومتی جاودان داشته باشید سعی کنید جامعه را از مغز تهی کنید.
پس از آن زبان کله پاچه را نوش جان فرمود، گفت اگر میخواهید بر مردم حکمرانی کنید، زبان جامعه را کوتاه و آنها را ساکت کنید. سپس چشمها و بناگوش کله پاچه را همچون قبل برکشید و فرمود برای اینکه ملتی را کنترل کنید، بر چشمها و گوشهای آنها مسلط شوید و اجازه ندهید مردم زیاد ببینند و زیاد بشنوند. وزیر اعظم عرض کرد پادشاها قربانت بروم، حکمتها بسیار حکیمانه بود، اما جواب شکم ما را چه می دهید؟ ذات ملوکانه در حالی که دست خود را بر سبیلهای چرب خیش می کشید با ابروان خود اشاره کرد به پاچه انداخت، اشارهی به پاچه انداخت و فرمودند شما پاچه را بخورید و پاچه خاری را در جامعه رواج دهید تا حکومتتان مستدام بماند. ما توی شیراز این کلمه پاچه خاری نداشتیم، این کلمه تملق، چاپلوسی، اینها را داشتیم. کسی میدونه این کلمه پاچه خاری از کجا شروع شده و از کی؟ و دیگر اینکه این نوشته ها میدونید، مثلا نمیگه فلان سلطان اینو گفت، چون اگه بگید فلان سلطان بعد شما میبینی این فلان سلطانی که انقدر کله پاچه خورد و مغز مردمو گرفت و فلان اینها، مثلا بعد میبینی باباش اومد کورش کرد. پس اینا همش یه چیزاییه که از بیکاری طرف میشینه و مینویسه و اینها و به خیال خودش فکر میکنه حالا که نوشت چه واقعا انقلابی، الان از فردا مردم دیگه راه میفتند و چه خواهند کرد. من نمیدونم شما نظرتون چی. و اما آقای شبستری چهارشنبه های آخر ماه که امروز هم چهارشنبه آخر ماه هست، یه برنامه‌ای دارن به نام آخرین چهارشنبه هر ماه با فرزاد شبستری. ایشون امروز نوشتن که با سلام خدمت بینندگان و مدیریت تلویزیون مردم، بدین وسیله به اطلاع میرسانم ضبط برنامه ماه اکتبر، ضبط برنامه آخرین چهارشنبه هر ماه با فرزاد شبستری برای برنامه ماه اکتبر به تعویق افتاده و در یک یا دو هفته آینده تهیه و تنظیم و ضبط و تقدیم خواهد شد. با تشکر فراوان فرزاد شبستری، لطف کردن ویدیوی 26 جون 2013 هم برای شما فرستادن که ما هم ضبط کردیم توی سیستم گذاشتیم. پس از برنامه من برنامه آقای فرزاد شبستریه و اگر این روش رو برای برنامه های زنده هم رعایت کنن، من چهارشنبه ها بعد از برنامه خودم برنامه آقای شبستری رو پخش میکنم، که یعنی انگار مثل برنامه زنده آخرین چهارشنبه هر ماه آقای شبستری بعد از برنامه صحبت با مردم ساعت 4 برنامهش پخش بشه یا بلا فاصله بعد از برنامه من. و اما آقای پرویز مینویی هم چهارشنبه ها و دوشنبه ها برنامه دارن. من اون وقتا دوشنبه ها هم ضبط می‌کردم، چهارشنبه ها هم هر کدوم، ولی الان سعی می‌کنم هفته یه بار برنامه‌های ایشون رو ضبط می‌کنم، روی یوتیوب می‌ذارم، به صورت آرشیو دیجیتال هست. شما اسم ایشون رو پرویز، خیلی هم ساده، پرویز که هیچ کی دیگه اشتباه نمی‌کنه، PARVIZ. مینویی هم خیلی قشنگ ایشون نوشته MINOO MINOO. و ویدیوهاشون به ترتیب اونجاست و ویدیوهایشون رو هر روز ما از تلویزیون مردم پخش میکنیم تا چهارشنبه هفته آینده. این هم از آقای پرویز مینویی. و اما با درود، لطفاً اطلاعیه در مورد 98مین سالگرد انقلاب کبیر اکتبر شوروی را ملاحظه فرمایید، در پخش آن ما را یاری رسانید. با تشکر و سپاس فراوان طوفان. نمیدونم طوفان اسم این شخص، طوفان اسم سخنگوی این چیز هست، طوفان اسم سازمانشونه. در صورت اینها هم مینویسن صفحه حزب کار ایران، وقت تو پرانتز نوشتن طوفان، من اصلا نمیدونم این صفحه حزب کار ایران با طوفان چه رابطه‌ای داره. در شبکه جهانی اینترنت هست toufan.org، برید ببینید. و معمولا این دوستان چون کارگر هستن آگهی ماگهی هم نمیدن، همه برای همه مینویسن لطفاً پخش کنید. ولی من میخوام به شما یه پیشنهاد کنم، شما اینو بنویس، برو بده تو استیپل، برو بده توی کینگ کوز، برو بده تو فدکس، بده به اون آمریکاییه، بده به اون نمیدونم چی، بگو اینو برای ما پخش کن.
یه نگاهی بهت میکنه میگه چند تاشو میخوای، 1000 تا، 10000 تا، کجا میخوای پخش بشه؟ خودت پخشش میکنی یا ما بدیم دست اینایی که میرن خونه به خونه پخش میکنن؟ این انقدر میشه، این انقدر میشه، این انقدر. اگه دید شما میگه ای آقا این حزب کارگریه دیگه، پخش کن یعنی چی؟ میگه اوکی حتما این کارو میکنم. شما از در که رفتی بیرون میندازه کاغذ رو توی سطل آشغال. نکنید این کارو، به خودتون احترام بذارید. نیاین یه جایی که سوربی مینیسه برنامه امروز من درباره اینه یا امروز ساعت 2 برنامه شروع میشه بیان بنویسین فلان چی، منم برات مینیسم با وجود با 10 دلار شما میتونی برای بیش از 7700 نفر این رو بفرسی. نه اینکه یواشکی و دزدکی بیای بذاری اونجا منم بهت پاکش کنم نق بزنم بگم بابا جون به قول آقای هوشنگ رادخو این دیوار احترام داره و شما بی احترامی بهش نکن. آقای حسن ماسالی در آلمان هستن و معمولا ایشون وقتی تو آلمان هستن نامه‌هایی رو که میفرستن با آلمانیه. متاسفانه منم آلمانیم دیگه به خوبی اون وقت نه، همون موقع هم خوب نبود نیست و نمیفهمم که ایشون چی نوشته. بعضی وقتا این نوشته ها را اگر به گوگل ترنسلیت بدی یا گوگل ترنسلیتر براتون ترنسلیت میکنه، ولی باید مواظب باشید که به اصطلاح چیز نشه توی ترجمه خیلی عوضی ننویسه. بین آلمانی و اینها فکر نمی کنم، ولی یه دفعه اگه انگلیسی به فارسی، فارسی به انگلیسی خیلی اشتباه می نویسه. همونجور که بهتون گفتم آقای مسعود سویلی، مسعود میرزای خودمون، یک ایمیلی فرستادن با عکس‌های از قبل از انقلاب و نوشتن قربون اسلام عزیز برم که ما رو نجات داد، و من جواب ایشون نوشتم آقای سویلی نازنین، مردم برای اسلام انقلاب نکردن، مملکت ایران شاه مسلمون بود، شاه اسلام پناه بود، مملکت ایران حکومتش قانون مشروطه بود، قانون مشروطه حقیقتا قانون مشروعه بود، 4 تا آخوند باید چیز میکردن. مردم به دلیل وضع بد سیاسی آمدن انقلاب کردن و این معموله، این رسمه که اگه یه کسی از یه چیزی ناراضیه بره اون رو عوض کنه و ندونه فردا چه خبر میشه. مثالش رو شما میبینید، خیلی از دوستای ما با همسرش یا با زنش یا با شوهرش اختلاف دارن، هرچی میشینی میگی بابا همه اختلاف دارن، کامپرمایز کنید، یکم از خودگذشتگی کنید، یکمی مهربون باشید، اگه اون داد زد شما برو تو اتاق اونوری، بعد خودش میاد معذرت میخواد، نه اینجوری و اینجوری و زن رو طلاق میده، آقا خانمه آقا رو طلاق میده، بعد میرن شوهر میکنن میبینن ای بابا این شوهره یا اون همسر جدید چه از مکوفتیه. اینو شما نمیتونی بگی اون همسر و چیز قدیمی خوب بودن. آقای سهیلی عزیز من بارها اینو توضیح دادم، اگر پدر شما شخص بزرگوار و خوب و مهربانی بوده، ولی اگه پدر شما یه آدم قمارباز بود، مشروب خور بود، پولاشو میباخت میومد خونه، مادر شما میگفت بابا این بچه ها گرسنه رو دست من هستن، مادرتون را هم میزد، خود شما بهش نمیگفتید بابا طلاق بگی؟ حالا اگه رفت مادرتون طلاق گرفت و وایستاد یه مشتی رخشویی کرد و شما رو بزرگ کرد، بعد یه نفر اومد گفت آقا این نمیدونم حاج علی قصاب دنبال زن میگرده وضعش هم خوبه، مادر شما رفت شد همسر این، یه شوهر ننه جدیدی برای شما آمد، شما هم امیدوارید که این قصابی داره هر روز گوشت میخورید و فلان اینها، ولی هر روز که آمد با اون استخونا گرفت شما رو زد، آیا شما میتونی بری بگی بابای قمارباز تو، بابای نمیدونم مشروب خور تو، بابایی که مادرتو میزده خوب بوده؟ نه، فقط میتونی بگی آقا صدر احمد به اون قبلی، که این صدر احمد به کفن دزد اولی از اینجا اومده، ولی کفن دزدی بده. نازنین من شما که شاعری، شما که شعور داری، شما که نویسنده هستی، حالا بعد اون یکی دیگر هم برات میخونه. در هر صورت عزیز من، در ایران آزادی اجتماعی بود، بله، آزادی سیاسی نبود، نبود. اگرم میخواین 1000 بار براتون بگم آزادی سیاسی نبود. شما هی نگین من که میرفتم کنار دریا هیچکی به هم کاری نداشت، به این آزادی اجتماعیه. اگه میرفتی کنار دریا میگفتی بابا شاه چرا مثلا کمیشنت فلان میگیره، از کنار دریا دیگه به خونه بر نمیگشتی. ها
همون تو دریا میگفتن خوبه اینجا آبش هم نمک داره، قشنگ همینجا وایسا شنا کن. نکنید این کاره. یک 37 سال گذشته هنوز شما هی میگید شا، هی ما باید بگیم نمیدونم هم شا بد بود هم شیخ بده و امیدوار باشیم یکی دیگه بیاد بهتر. خب پدر بزرگ من هر زمان شوق دیدار فوری اعضای خانواده را خودش را داشت، خودش را به کسالت میزد. بعد من اصلا رابطه این رو نفهمیدم با اون ماجرایی که حالا میخوام براتون بخونم. میدونید بعضی وقتا ما یه ایمیلی که میفرستیم جواب میدیم، بعد درگیر میشیم، میبینیم بحث خوبیه، بعد از اینوری که میریم اون آخرین ایمیلمون میاد حالا با اول دیگه، بستگی داره که به چه ترتیب شما این رو بذارید. من اینجوری شروع شد. آقای من مسعود سهیلی یک نامه‌ای رو نوشت، طبق معمول یک خاطره از دوران دور. نه نویسنده معلوم کیه، معلوم نیست ایشون به اصطلاح سوم شخص، اول شخص، دوم شخص، همینجوری نقل میکنیم و این نقل کردن ها پدر ما رو درآورده. حالا براتون میگم چرا. اول براتون میخونم، میخوایم بدبین نباشیم، خیلی قشنگ خوشبین پیش بریم. ببخشید من یک کمی این صندلی رو بیارم نزدیکتر که موقع آزمایش چشممون شده، وقتی نمیریم باید فاصلمون رو عوض کنیم. ایشون ننوشته، چون وقتی این خط دو سه بار سمت چپش هست یعنی نوشته های دیگران رو فوروارد کردن. همون جوری که میبینید اینجا نوشتن دوستی تعریف میکرد در سالهای پیش از انقلاب در یکی از روستاهای نیشابور مشغول گذراندن دوران خدمت سربازی در سپاه بهداشت بود. یکی از روزها سوار بر ماشین لندروور که اونجا لاندیور بهش میگفتیم و لندهور هم بهش میگفتیم، به همراه دکتر درمانگاه از جادهی میگذاشتیم که دیدم یک چوپان از دور چوب دستیش را تکان می‌داد و به سمت ما می‌دوید. در آن منطقه مردم ماشین درمانگاه را می‌شناختند. ماشین را نگه داشتیم. چوپان به ما رسید و نفس نفس زنان و با لهجه‌ای روستایی گفت آقای دکتر مادرم 3 روز بیماره. به اشاره ما در عقب لاندروور را باز کرد و رفت عقب ماشین نشست. در بین راه چوپان گفت که دیشب از تهران با هواپیما به فرودگاه مشهد آمده و صبح به روستایشان رسیده و دیده مادرش مریض است. من و دکتر زیر چشمی به هم نگاه کردیم و از روی تمسخر خنده مرموزانه کردیم و به هم گفتیم چوپونه برای اینکه به مادرش برسیم برای خودش کلاس میذاره. این برای خودش کلاس میذاره، اینا هم نوشتن های جدیده دوستان. اوکی. حالا پوز میاد، افاده میاد. به خانه چوپان رسیدیم و دیدیم پیرزنی در بستر خوابیده بود. دکتر معاینه کرد و گفت سرماخوردگی دارد. دارو و آمپول دادیم و یک دفعه دیگر هم سر زدیم و پیرزن خوب شد. 2-3 ماه از این جریان گذشت و ما فراموش کردیم. یک روز دیدیم یک تقدیرنامه از طرف وزیر بهداری آن زمان آمده بود و در آن از اینکه مادر پروفسور اعتمادی استاد برجسته دانشگاه پلی‌تکنیک تهران را معالجه نموده اید تشکر می کنم. اولا تمام این نامه غلطه. اگر شما از سوم شخص دارید میگی باید اینو از قول اون بنویسید. جای نقطه میدونم این آقای سهیلی ننوشته، اینو فوروارد کرده، چون آقای سهیلی نوشتنش و ایناش درست. در اصل من و دکتر هاج و واج موندیم و گفتیم مادر کدام پروفسور را ما درمان کرده ایم. تا یادمان به گفته های چوپان و معالجه مادرش افتاد. ببینید تا یادمان به گفته های چوپان و معالجه مادرش افتادیم. تا یادمان افتادیم اصلا غلطه. با عجله به اتفاق دکتر در خانه پیرزن رفتیم، در خانه پیرزن رفتیم و از او پرسیدیم مادر کدام پسرت استاد و پروفسور است؟
پیرزن گفت: همان که آن روز با شما بود. پسرم هر وقت به اینجا می آید لباس چوپانی می پوشد و با زبان محلی صحبت می کند. من و دکتر شرمنده شدیم و من از آن روز با خودم عهد کردم هیچ کس را دست کم نگیرم. عشق را بی معرفت معنا مکن. زر نداری مشت خود را وا مکن. گر نداری دانش ترکیب رنگ بین گلها زشت یا زیبا مکن. خوب دیدن شرط انسان بودن است. عیب را در این و آن پیدا مکن. دل شود روشن ز شأم اعتراف. با کس ار برد کرده ای حاشا مکن. ای که از لرزیدن دل آگهی، هیچ کس را هیچ جا رسوا مکن. زر به دست تف دادن ابلهی است. عشق را نظر غم دنیا مکن. پیرو خورشید یا آینه باش. هر چه اون رویان دیده ای افشا نکن. خب ما دو تا انتخاب داریم. یا اینکه بیایم بگیم مثل اونای دیگه، درود بر این پروفسور، چی بود اسمش، اعتمادی، ببینیم کی بود، یادم رفت، رئیس پلی‌تکنیک هم بوده، استاد پروفسور اعتمادی، یا بگیم به به درود بر این سرزمین ما همچین دکترهای پرورون. کی؟ وقتی که خودمون میدیدیم طرف اگر از شهرستان آمده بود پاش میرسید به تهران، اگر یه شغلی میگرفت شما میرفتی سر کارش، میخواستی با زبون خودت صحبت کنی، یواش صحبت میکرد، میگوی بیا بیرون اینجا زشته فلانی بیسا، به دنبال خودشون میگفتن با من راه نیا بو میدی. بعد شما به من بگو آقای مسعود سهیلی، من نمیخوام بدبین باشم، میخوام خوشبین باشم، ولی از اون ور نمیخوام حماقت و دروغ و شایعه رو پرورش بدم و پخش کنم. شما میگی این دکتر هر وقت میرفته اونجا با هواپیما میرفته مشهد، بعد با ماشین میرفته اونجا، بعد لباس چوپانی میپوشید میاد بیرون. این دکتر اعتمادی اگر دیده مادرش مریضه ولی اینقدر احمق بوده رفته لباس چوپانی پوشیده و اومده بیرون، حالا همینجور وایسته تو ماشین درمونگا بیاد یا نیاد، بعد شما من بگو این آقای دکتر چقدر تو اون ده بوده که ماشین درمونگا رو هم میشناخته، از دورم براشون چوب تکون داده و آمده و ببانه. آقا نکنید این کارو. بعد این چه دکتری بوده که عقلش نرسیده بابا یه درمانگاه امرجنسی اورژانسی 24، اینجوری که شما میگی دکتر و سپاه بهداشت و درمانگاه، یعنی اون دهه یکی از این دههای نمونه بوده که بعدش هم دوباره رفتن به این سر زدن با لاندروور، اونم چی، خانم سرما خورده بوده. دکتر اعتمادی اینقدر احمق بوده که به جایی که یه نوشابه آبی گرمی به مادرش بده یا آب گرم و آب لیمو بده، بلند شده رفته لباس چوپانی پوشیده آمده تو بیابون، تصادفاً شما رو دیده. بعد احمق‌تر از این بوده که با شما با زبان روستایی صحبت کرده. بعد احمق‌تر از این بوده که وقتی نشسته چه لزومی تو این داستان داره که به شما بگی من دیشب با هواپیما آمدم بعد امروز رسیدم. نکنید آقا. خب حالا این دوستون آقای مانتی هفته پیش گفت آقا چرا دنبال این و اون که یه اقدامی میکنه، آخه این اقداما داره خرابمون میکنه، داره داغونمون میکنه، داره احمقمون میکنه. میگم بابا شاعر مملکت ما میاد اینه مینویسه پخش میکنه. من باید چی بگم؟ درود بر شما آقای سهیلی و درود بر آن دکتر اعتمادی. آقای دکتر اعتمادی لازم نبود لباس چوپانی بپوشه. آقای دکتر اعتمادی باید یه بیمارستان یه دکتری استخدام میکرد اونجا، اگر روزا اون دکتر میمده و اون سپاه بهداشتم میمده، یه کسی هم باشه شبا که اگه این مادرش حالا مرض آپاندیس گرفت نمیره اقلا تا صبح. ولی شما میگی آها چون این سرما خورده بوده گفته من مریضم که فامیلش بیان پهلوش. اینم که کار نکرد. آقای سهیلی برای من این جواب داده، نگاه کنید دوستان. پدر بزرگ من هر زمان شوق دیدار فوری اعضای خانواده را داشت خودش را به کسالت میزد. یعنی این خانم این کار کرده، اگه این کارم کرده که دکتر اعتمادی ولش کرد تو خونه رفته بیرون، نمیخونه آقا نمیخونه. بعد شما نشتی کاگوشون، شما به هر دلیلی نسبت به ایرانی ها بدبین شدی. آقا ایرانی ها 77 میلیون نفرن، اینها را یک سری احمق
چند تا تک و توک آدم بیکارتر از من میشینه مینویسه، شما هم که از من بیکارتری پخش میکنی، منم که از همتون بیکارترم میام اینجا اعصابم خرد میکنم براش. نکنید آخه این کارو. چه بدبینی من دارم، چه هیزم تری شما و دکتر اعتمادی از مشهد و نیشابور به من فروختی. اون احمقی که آمده دوستی به من گفت، اون دوست من اینجوری جملات رو بلد نیست هنوز، اول شخص و دوم شخص و سوم شخص، به اصطلاح این جمله امری باشه، سوالی باشه، جمله خبری باشه، اینها رو بلد نیست بنویسه. این چه بدبینی من دارم. من آقا دارم به مردم میگم بابا جون بیان یکم حقیقتگرا باشین، یکم دوربرمون رو نگاه کنیم ببینیم چی بودیم چی هستیم. اون دکتری که هر وقت بیکار میشد میرفت با هواپیما اونجا، میخواست یه پولی خرج اون ده کنه، میخواست یه درمونگاهی بسازه، یه کلینیکی بسازه. نکنید این کارا که شما امروز بگی آقا در نیشابور در فلانده یه دکتر یه بیمارستانی هست به نام آقای دکتر اعتمادی، اون وقت من میگم آفرین، درود، سلام، رحمت، آمرزش بر این باشه و بر شیری که خورد. بابا توی شیراز یه نفر بود اسمش رجب علی بود و این چون صرافی میکرد هیچ کس، آن فامیلیش هوایی بود، رجب علی هوایی، ولی همه بهش میگفتن رجب علی صراف. من خودم یادمه، منی که از دو تا بازار شیراز باید رد میشدم تا برسم به دروازه اصفهان و هر کسی شهردار بود و اینها با نادانی آمده بود این خیابان زند رو انداخته بود بین بازار وکیل و کات کرده بود بمانه، هر وقت میرفتم این سکه ها و این چیزایی که این رجبلی هوایی گذاشته بود من نگاه میکردم یکم و قیافش هم یادمه، یه مرد مسنی بود نسبتاً کوتاه و چاق و نشسته بود اونجا، هیچ کاری هم نمی‌کرد، دلار از شما می‌خرید، ریال بهت میداد، ریال می‌خرید، عربستان پول دینار میداد، فلان بیسار اینها. یه دو بارم گویا پول فرستاده بود برای اسرائیل. اگه شما می‌خوای بفهمی که چرا دولت ایران و شاه ایران شاه اسلام پناه بود، همین آقا رو گرفتن جریمه‌اش کردن که شما چرا پول دادی به اسرائیل، اسرائیل بر علیه مسلمان ها و اینا هست، که بعد در جنگ که شد آقای شاه از این وری رفت به طرف سادات و بماند دوستی سادات و اینها، از اونجا شروع شد که شاه یک کشتی نفتی رو، هیچ کس به سادات تو جنگ نفت نمیداد، این برگردوند و نفت بهش داد. اوکی. این رجب علی صراف، رجب علی هوایی، یه درمانگاهی رو آمده بود کجا، یکی از جنوبی ترین، یعنی واقعا اون موقع جنوبی ترین قسمت شهر شیراز بود، شما از گود عربان میرفتی پایین تر درب شیخ بود، میرفتی بالا پایین تر فلکه مصدق بود، مثلا مصدق رو گذاشته بودن جنوبی ترین، ولی موند اونی که رفت اون فلکه ستاد و کرد فلان و عکسش رو زد و شار مجسمش آورد، مردم کشیدنش با بند پایین، ولی فلکه مصدق به قول شیرازی یا فلکه مصدق در جنوبی ترین چیز موند. هر چی هم اونا اسمش عوض کردن، مردم به تاکسی به همدیگه میگفتن فلکه مصدق. این آقای هوایی آمده بود اونجا یه درمونگاه باز کرده بود، بابا نزول خور بود، صراف بود، ولی یه درمونگاه باز کرده بود. من هیچ وقت یادم نمیره دختر خاله بابای من توی اون درمونگاه، خانم فاضلی توی اون درمونگاه کار میکرد. خود ما هم که بعضی درست حسابی نداشتیم، هر وقت مریض میشدیم اینا میرفتیم اونجا قرص و اینا میدادیم، و وقتی ما میرفتیم اون دهاتیایی که آمده بودن میدیدیم اصلا میگفتیم بابا ما خجالت میکشیم مثلا برای سرماخوردگی آمدیم اینها، بز این بدبختا یکیش نمیدونم دست نداشت، یکیش پا نداشت، میومدن چی میکردن. مهم نیست دکتر اعتمادی باشی، رجب علی صراف هم اگه شما باشی یه درمونگاه باز کنی، والا سربی توی آمریکا بعد از 40 سال میگه آفرین بر ایشون. شما نگو به من بدبینم، میگم خودت اینو بخون ببین چی نوشته. مادرش سرما خورده، این آمده تو خیابون، توی بیابون دنبال اتوبوس لاندیور نمیدونم بیداری، اون وقت چی یه دکتر و یه سپاه بیداش رفتن مادر اینو دیدن سرما خورده، آمپول بهش دادن اومدن دوباره هم رفتن دیدن خوب شده، بعدم ایشون برای اونا نامه نوشته. حالا میبینی مامتی چرا من میگم کارمون خیلی خرابه. شما من نمیدونم من از سال 2003 میشناسی یا نه، من از سال 1998 دارم این کار انجام میدم.
سال 2003 بعد از 5 سال آخه آدم وقتی یه کاری میکنه میشینه، شما اگر یه ماشین رانندگی کردی دیدی آقا هر ماه دستگاه جلوش خراب میشه، نگاه میکنی میبینی ای بابا این از دروازه کازرون و در وقت خیابون بهداشت و اینها شما رد میشی اونجا داغون میکنه، دیگه از اون ور نمیری میندازی از خیابون فخرآباد میری. ما هم نشستیم نگاه کردیم گفتیم بابا این ملت چرا اینجوری هن؟ طرف تلفن رو باز گذاشته ملت زنگ میزنن فوشش میدن، برید بزنید وقتی بیکارید، بزنید کامران عطابکی برید ببینید. آقا کامران عطابکی من باش مخالفم، اصلا از لحاظ سیاسی سواد نداره، از لحاظ چی، ولی آدم پر رویه، دوست داشته رفته دینش رو عوض کرده، کرده مسیحی، دوست داشته گفته من میخوام بشم رئیس جمهور ایران از آمریکا. کسی حق نداره به این فوش بده، اونا فوش میدن. اون وقت دکتر دوست من، دکتر آسیب شناس یا بیولوژی میکروب شناسه چی میگه، برای من میفرسته میگه خیلی باحال بود. میگم آقا من برایش میفرستم، میگم من نمیدونم گریه کنم یا بخندم، کجای این باحال بود یه تلفنی رو آزاد گذاشته ملت بیان استفاده کنن، یه نادان یه احمق زنگ زده فوش داده به این، کجای این شما خنده داره؟ شما زیرش بنویس خجالت بکش اونی که زنگ میزنه مثلا اینجوری گفته به این، برید بزنید، شده تفریح. دوستون میگه من هر وقت خسته هستم برنامه ویدیوهای آقای کامران عطابکی، کامران اینم برای تو یه تبریک، البته تو که نذاشتی، یه احمقی رفته از اسم تو استفاده کرده ببانه. خب یکم برگردیم این مود و حالت و اینها رو عوض کنه. میگه پسر بچه‌ای فیلمی درباره امپراتور چین میدید، فیلم که تمام شد پسر بچه رو کرد به مادرش و گفت مامان بزرگ که شدم منم میخوام مثل این امپراتور 70 اول خوندم 70 تا 7 تا زن بگیرم، یکی برام آشپزی کنه، یکی لباسامو بشوره، یکی خونه رو تمیز کنه، یکی برام آواز بخونه، یکی منو حموم ببره، یکی هم شب برام قصه بگه، یکی هم بدنم رو مشتمال بده. مادرش ازش پرسید خب یکی نمیخوای که بغلت بخوابه؟ پسر گفت من تو رو از همه بیشتر دوست دارم و در بغل شما میخوابم. چشمان مادر پر از اشک شد و از پسرش پرسید خب اون زنا کجا بخوابن؟ پسره گفت برن پیش بابا بخوابن. این بار چشمان پدر پر از اشک شد و پسر رو در آغوش گرفت. اینم از همین جوکای آدمای بیکار. خب خاطره بسیار زیبا از دوران گذشته که از اول تا آخرش دروغ بود براتون خوندم. به روز لطف کرده در رابطه با این ماشین قرازه 2001 اکورای ما، خیلی ترتمیزه برای ماشین 15 سال کنه و 160,000 مایل، یعنی سال 11,000 مایل هم روش نبوده، در صورت که میزان استاندارد اینجا سالی 15,000 تا، قبلا 10 تا بود، بعد شد 12 تا، حالا 15,000 تا. و خوبه، همه چی هم داره، سانروف داره، آینه هاش بخاری داره، نمیدونم صندلی هاش فلانجا تو گرم میکنه، خیلی چیزای خوبی داره. ما از روز که اینو خریدیم دیدیم که این در پشت سرم خودم پشت سر راننده باز نمیشه. یادمه تو ایران پیکانم درشو باز میکردی برای که بچه در باز نکنه بیفته پایین اینها، یا اگر تاکسی بود تاکسی ها برای که طرف این در باز نکنه برای که زود پیاده بشه یکی بزنه درشو بکنه بندازه وسط خیابون، یه دونه زامن کوچولو داشت، اینو اگه میزدی بالا یا پایین حالا یادم نیست این قفل میشد، از داخل دیگه اون دستگیره کار نمیکرد، که بعضی هم میکشیدن اینو میکندن، یه چیز زشتی پیکان درست کرده بود بمانه، ولی از بیرون شما میتونستی بازش کنی. مثلا اگه میخواستی این بچت میخواست بره دستشویی در رو باز میکردی، نگاه میکردی جاده خوب بود در رو باز میکردی. این ماشین ما از بیرون هم باز نمیشه. اولا دوستمون آقای حسین مختار لطف کرده از لاس وگاس نوشته که سوربی جان بعضی وقتا آشغال و خاک و اینها داخل اینها رو که میگیره باعث میشه اینها کار نکنن، ببرش دم یک گستیشنی، یادتونه میرفتیم باد و آب، آب مجانی بادم مجانی، الان برای باد پول بدی و آبم نمیدونم لابد آبم تا یه مدت دیگه پولیش میکنه، و گفته که باد بگیر داخل این در و احتمالاً باز میشه. این ماجرای باد
یادم افتاد به یک امتحانی داشتیم توی هنرستان، یادش بخیر آقای فرهمند مرادی، یادش بخیر استادمون آقای محمد خوششانس. و روز امتحان خب بالاخره همه نروس میشن، یه مقدار عصبی میشن. این فرهمند مرادی بچه بروجردم بود، اگه کسی میشناستش، پسر خیلی خوشگل، قد بلند، سفید، از بروجرد لور بود، آمده بود شیراز و درس میخون در هنرستان. و این کارش رو که درست کرد، اون وقتا ما روی تخته کار مثلا میگفتن ستاره مثلث یا کلید دوپول، کلید نمیدونم تبدیل، صلیبی، اینها رو ببند، بعد استاد صدا میزدی، میگفتی من کارم تمومه، اون میمد وصل میکرد به برق، ببینه اتصال نکنه، ببینه درست کار میکنه، این کلید از اینجا که روشن میکنه میره اونجا میتونه خاموش کنه یا باید برگرده. اینها این آقا هر کاری کرد این مدارش درست نشد، کار روشن میشه خاموش نمیشه، هر کارش میگه خاموش نمیشه. بعد خلاصه معلم ها آمدن گفتن که نه اشکال داره، معمولا به اون شاگردا که بهتر بودن میگفتن که حالا تو نگاش کن، کمکش کن، خودشون در میرفتن دیگه. شما میمدی نگاه میکردی میگفتی این R, S, T، این سفاز، اینم 0, 0 دنبال میکردی. شما میدونید رو نقشه میتونید مثلا بکشید یه برقی میاد توی کلید، یه علامت بزنید آف آن، از اینجا میاد به یه لامپ، از اینجا میره به اون برق، بعد اینو دنبال میکنی حتی توی چیز. اینو رو نقشه ما کنترل کردیم براش، من بودم، سعید سالم بود، اینها شاگرده خوبی بود، یعنی توی این کار خوب بودیم و الا شاگردای بدی بود. در هر صورت من چک کردم، سعید سالم چک کرد، یه دوست دیگه چک کرد و درست نشد. این آخرش خود فرهمند که دیگه خیلی هم خسته شده بود گفت که حجی مجی لا ترجی، فوت کرد. فوت که کرد خاموش شد، اینی که خاموش نمیشد، فوت که کرد خاموش شد. حالا این باد شما آقای مختار زیبایی منو یاد چیز این فرهمند مرادی انداخت، فوت حجی مجی لا ترجی فرهمند مرادی در هنرستان شیراز که از بروجرد آمده. حالا چی شده بود؟ شما وقتی که کار میکنی توی اینجا یه چیزی هست بهش میگن استریپر، نه اون استریپایی که لخت میشن، استریپر یعنی لخت میکنه، ولی سیمو لخت میکنه. بعد ماها که دیگه هنرستانی بودیم، حالا کی دیگه میرفت از انبار استریپر بگیره، به همون بر میخورد، همینجوری با سیمچین این سیمو میگرفتیم، اینجوری میکردیم، تقی پلاستیکش در میرفت، لخت میشد. بعضی وقتا هم این یه دوتا از این سیم افشان میگفتن، سیمای تکنخ داشتیم و سیمای افشان. سیم افشان که مثلا 30 تا سیم با هم نرم بود، خب یه دوتاش اینجوری کنده میشد و این میافتاد داخل این چیزا، یه دونه سیم مثل فیوز افتاده بود، رفته بود تو این کلید این و این دیگه روشن مونده بود، خاموش نمیشد، ولی اون فوت درستش کرد و این معروف شده بود. بچه های دیگه، دوستمون رحیم فیروزی همیشه کارش خراب، اگه هستش یادش بخیر، اونم دبیر هنرستان جهرم شد، این هر وقت کارش خراب بود صدا میزد از اون پایین کارگاه، میگفت فرهمند بیا اینجا یه حجی مجی فرجی هم برای ما بکن. اون میرفت میگفت حجی مجی فرجی، اینجوری میکرد، فوت میکرد، ولی مال اون درست نمیشد، چون اون اصلا نمیفهمید این چی، اصلا برق رو نمیفهمید که با چه کار کنه. در هر صورت خب ممنون از شما. برای این نوشتم که آقا این ماشین اینقدر کهنه است، من اگه بردم یه باد فشار قوی گرفتم توی این در، یه دفعه میبینی حالا دیگه شیشه‌ش هم کار نمیکنه، یه دفعه میبینی این پنل، این تودوزی و ایناش کنده میشه، یه دفعه میبینی یه چی دیگه‌ش هم خراب میشه. ولمون کن، ما که خودمون تنها سوار میشیم، ماکسیمم بعضی وقتا همسرمون میاد سوار میشه، همسر منم توی این ماشین نمیشینه، میگه این خیلی کهنه است، با اون ماشین دیگه بریم. در هر صورت بچه‌ها هم که ماشاءالله رفتن دیگه، بچه‌ای نیست، اگرم بچه‌ای ما سوار کردیم بهتره که وایس منتظر ما که درو باز کنیم بره پایین. ولی بهروز از کانادا نوشته که کاگو جان سلام، این ماشین در اکورا پرابلمش I think you must open the inner panel first، میگه که اون تودوزی در رو باز کن. اتفاقا روی یوتیوب هم اینو نوشته تودوزی در رو باز کن، اون دستگیره رو از بیرون، این گیر کرده،
شما میدونید یه چیزایی هست بهش میگن اسلیم جیم، یه چیزی میکنن بغل شیشه ماشینای جدید بس که دیگه این کارو نمیتونن بکنن. مثلا ماشینتون قفل شده باشه، درش کلید داخلش باشه، زنگ میزنید یکی میاد 60 دلار ازتون میگیره ولی هیچ کاری نمیکنه. یه چیزی مثل چوب لباسیه ولی مثل یه میله است، اینجوری میکنه بغل شیشهتون اونجایی که بین شیشه و لاستیک یکم بازی میکنه، بلدن این محورا رو میکشه بالا در واز میشه، شما 60 دلار دادی خوشحال که حالا تو برف و سرما و گرما ماشینتون نمیخوان بکشن. اونم همینو نوشته، نوشته که این پنل رو باز کنید، احتمالا این از بس قفل بوده و اینها، این راد یا این وسیله‌ای که از اینجا شما میکشی اینجا باز میشه اون چیز شد، ولی نمیارزه. حالا من اینو باز کنم، اینا هم دیدی که بعد یه پلاستیک دیگه زیرش هست که داست باستره به قول معروف، خاک میگیره، اونم ور میداره، اونم یه چسبی مثل خمیرایی بود که روی شیشه میزدن کنار شیشه و اینها، اون هست. اصلا ملش که آقا این ماشینه به همسن خودمونه، خیلی اذیتش نکن. بعضی وقتا یادتون باشه اگه شما بخواید یه ماشین پیری رو جوون کنید، مثل این میمونه که یه آدم پیری رو بخواید جوون کنید. بهتون گفتم چند هفته پیش یه آقای نمیدونم تاریخ شناس بود، خبرگزار بود، مترجم بود، که نویسنده بود، همه کاره بود، از کانادا، از کالیفرنیا آمده بود اینجا. اصلا عکس این آدمو انداخت بودن تو روزنامه. من میگم آخه فامیلش بهش نمیگه بابا جون آخه این چه وضعیه، رفتی اینجا تو نمیدونم از این چیزای زدی، چربی باسنشونو میارن با سوزن میزنن، اینجا تو اینجوری کردی، اینجا تو اینجوری کردی، موهاتو مشکی کردی انگار کلاغ. خب یعنی چی؟ یعنی مردم خرن نمیفهمن شما پیر هستی، یا خودت خری میخوای به مردم بگی من خرم مردم من نمیفهمم پیر شدم؟ آقا پیر شدی لذت ببر، افتخار کن. البته الان یه فرصت پیش بیاد یکم رنگش میکنم. اینم از بهروزم ممنونم. بریم سراغ بعدی ها. و اما قائم مقام، خب همینا ما نمیدونیم درست میگن دروغ میگن، ولی یه چیزایی رو از تاریخش که میگذره دیگه، از تاریخ اخیر که میره بیرون ما خبر نداریم. بریم آگهی رو ببینیم برگردیم، یه دونه آگهی ما داریم. شما اگه شغلی دارید، سرویسی دارید که مثل پتروس لطف دارید، با وجودی که این همه ایرانی ها بهش اذیت میکنن، میگه کاکا همشون زنگ میزنن کمک میکنم راهنمایی میکنم ولی دیگه به من زنگ نمیزنن، میگم خب درستش میکنن دیگه، اب نداره، ولی با همه اینا باز این کارو انجام میده. اگه خدماتی دارید مثل ایشون، ایشون هندیمنه یا استاد همه فن حریف، کمک میکنه. تبلیغ خیلی قشنگی هم نوشته بود، اونم سعی میکنم پیداش کنم بیارمش. وقتی با تلفن دستید برای من میفرسی، اون عکس‌ها رو من تو کامپیوتر نمیتونم دانلود کنم، مینویسه نو نیم و میشه یه چیز سفیدی، یه فرمت دیگه. اگه با ایمیل بفرسی اون عکس رو که میدونم خب برای تا مشکله، با تلفنت گرفتی ولی بخوای بفرستی ایمیل، در صورت همه زندگی اینجوری شده. نوشته که هیچ کاری انقدر بزرگ نیست که ما نتونیم انجام بدیم و هیچ کاری انقدر کوچیک نیست که ما نخوایم انجام بدیم. آفرین، این خیلی قشنگه. بریم ببینیم و برگردیم با هم این قائم مقام فراهانی و اینها رو میخونم. شما هم اگر سرویسی خدماتی رو انجام میدید، تلویزیون مردم رو استفاده کنید تا با مردم در سر تا سر جهان در تماس باشید، یا تلویزیون مردم رو حمایت کنید تا ما بتونیم همین نظراتمون، حتی اگه بدبین هستیم، به شما بگیم، شما خوشحال باشه که شما خوشبینی. درود بر آقای اعتمادی، بفرمایید. پتروس با 25 سال سابقه کار در آمریکا، هندیمن، لایسنس، باند، بیمه، کهنخانه خیش آراستن به از خانه دیگران زیستن. خانه کهنه و قدیمی خود را توسط پتروس هندیمن به خانه شیک و دلخواه مبدل سازید. انجام کلیه کارهای ساختمانی، لوله کشی، نجاری، نقاشی، کاشیکاری، برق و غیره. پتروس هندیمن به 3 زبان فارسی، ارمنی و انگلیسی با شما صحبت می کند. 7 روز هفته از 7 صبح تا 7 شب در خدمت شماست. شماره تلفن تماس ایریا کد 818-209-6052.
خب دوستان عزیز، سلام مجدد خدمت شما. اینقدر این فاصله کوتاست که آدم روش نمیشه دوباره سلام کنه. خوشحالم که با ما هستید، امیدوارم با ما باشید، برنامه ها رو پی بگیرید، به دیگران هم تلویزیون مردم رو معرفی کنید و اگر این برنامه رو از یوتیوب، فیسبوک بالاترین میبینید، با دوستانتون هم به اشتراک بذارید و مهمتر از همه لطف کنید روی فیسبوک مردم تیوی اون لایک رو بزنید. ما الان 7700 نفر هست، ولی اگر شماها همت میکردید و میزدید فکر کنم از 10-15 هزار تان باید بیشتر باشه. امان از این بیهمتی ما. امروز باز آقای مسعود سوهیلی نوشته بود که پیدا کردن 2 میلیون یا جمع کردن 2 میلیون کار آسونیه. گفتم آقا قربونت، مهمون من توی برنامه، بیا هم به من یاد بده که 2 میلیون چجوری دور خودم جمع کنم، هم به این آقای شازده کوچولو ببینیم چجوری 2 میلیون. بعد ایشون نشون داد البته خفه کردن 20 میلیون آسون تره. گفتم والا اونم آسون نیست، اگه اونم آسون بود شما وظیفه داشتی به شاه نشون میدادی چجوری 20 میلیون رو خفه کنه. دیدید که نتونست حتی 3 میلیون نفر رو خفه کنه. زمین که الان بشار اسد که همه بهش فوش میدادیم حالا وایساده، حالا تازه مردم میفهمن که آقا این بشار اسد میدونست که این آمریکا اینا چه بلایی میخوان سر اون منطقه بیارن و به این خاطر وایساده. نمیخوام تایید کنیم کارهایی رو که ایشون میکنه، اینقدر آدم کشته، اینقدر آدمو در به در کرده از کشور، ولی برید ببینید الان که این روسیه رفته داره اونجا رو میزنه. و یه ویدیو گذاشتم روی فیسبوک که یه پسر فلوریدایی 15 ساله داره تحقیق میکنه روی این میدل ایست، خاورمیانه. ببینید چی میگه. میگه آمریکا برای که سر قدرت بمونه داره این کشورها رو به خاک و خون و آتش میکشه و باید حواسمون باشه. ممکنه من و شما نتونیم قدمهای بزرگی برداریم، ولی همون قدم کوچولو آقای چیز میگه، شهافر، جاوید شهافر میگه به قدمی، به قلمی، به درمی میتونیم شاید مؤثر و به اصطلاح مؤثر باشیم و کمک کنیم. و اما بریم سراغ این نامه. یک خاطره از اونو خوندیم، قائم مقام. بله، نوشته که قائم مقام سفیر انگلیس قتل قائم مقام فراهانی را در کتاب حقوق بگیران انگلیس در ایران چنین تعریف میکنه. قائم مقام فراهانی تنها ایرانی وطن پرستی بود که نتوانستیم او را بخریم. هر رشوه‌ای که به او دادیم میدادیم میگرفت، اما آن را به شاه میداد. سرانجام نامه‌ای به دولت عالیه انگلیس نوشتم و برای کشتن ایشان درخواست پول کردم. پس از اینکه پول فرستاده شد، شبانه به خانه امام جمعه تهران رفتم و مقداری را به او و مقداری را هم جهت عواملش به دو دادم و گفتم باید که وی را تکفیر کنند. فردا در همه مساجد تهران روحانیون بر منبر رفته و بانگ برآوردند که مسلمانان از دست این کافر فریاد فریاد، او دولت اسلام را بر زمین زده است. و سر و صدا که بالا گرفت، شاه ابتدا او را عزل کرده و پس از یک هفته فرمان قتل تنها ایرانی وطن پرست را امضا کرد. پس از قتل آن بزرگ مرد سوار بر اسب شدم تا واکنش مردم را در شهر ببینم. دیدم این مردم ابله فرومایه به سان شب عید یکدیگر را در آغوش کشیده و کشته شدن این کافر ملحد را به هم تبریک میگویند. آقای سوهیلی اجازه میدی من باز بدبین باشم؟ شما فکر میکنی که سفیر انگلستان توی کتابش همچین چیزی مینویسه؟ این عکس قشنگه. تقلید بدون آگاهی سرانجامش تباهی است. این البته برای رجوی هم کشیدن، این عکس رو گذاشته بودن، عکس مریم رجوی، و این رو هوادارا که دنبال هم میرن بدونی که بدونن چه خبره، یکی یکی هم از این بالا دارن میفتن و سقوط میکنن. یه بار دیگه بهتون نشون بدم. ولی دوستان، هیچ کدوم از شما این کتابی رو که اینجا نوشتن، سفیر انگلیس قتل قائم مقام فراهانی را در کتاب حقوق بگیران انگلیس، اولا کسی این کتاب حقوق بگیران انگلیس رو داره میتونه ببینه که سفیر انگلیس این رو نوشته؟ یعنی شما میگید انگلیسی‌ها اینقدر
آقای مسعود میرزای عزیز یا دوستی که اینو برای من فرستاده، انقدر آدم های خوبی شدن که خرابکاری های تو کشورهای دیگر رو بعد از این که چیز شد میان میگن برای من و شما. پس ببینید ما چقدر احمقیم که یاد نمیگیریم. دوباره نگی بدبینی به ایرانی ها. خب یا این درسته یا این درسته. اگه اون درسته پس ما ایرانی ها چقدر احمقیم، روشن فکرهای ما چقدر نادانن، شاعرهای ما چقدر بیشعورن، چون شاعر یعنی باشعور دیگه. یه چی بگو شما به من بگو، دو دوتا چهار تا، چون اگه بگی دو دوتا 16 تا، من دو تا دو تومن بهت میدم، میگم حالا 16 تومن به من بده، کم میاری. گفت تو اول بگو با کیان دوستی، پس انگاه بگویم که تو کیستی. تو به من بگو که معیار چیه، بر روی اون معیار ما با هم صحبت کنیم. همه امروز با این دوستمون هی ما داشتیم یه مشکل دیگر حل میکردیم، یه چیز دیگه. گفتم تو رو خدا یه کاغذ قلم برداشت، اجندا بنویسید، دستور کار بنویسید. بنویسید من امروز در میتینگی که دارم با سوربی میخوام سه تا مسئله رو حل کنم. این سوربی بیچاره تا کی باید بدون حقوق برای من کار کنه؟ این سوربی بیچاره چند روز چند روز باید منتظر من باشه؟ خب اینا رو بنویسید، بعد وجدان خودتون رو بیارید جلو. این سوربی اگر یه چیزی من میخوام برم بخرم 150 دلار، میگه آقا این 150 دلار بی خوده، هر سال هم میخوان ازت بگیرن. این 25 دلاره اینجا، سالی 125 دلار سیو میکنی، اقلا 125 دلار اولیشو بده به تلویزیون مردم. بی انصافا، از بی انصافی به اینجا رسیدیم. حالا بفهم، بیان برین دنبال سیاه دول. حتما میگین دول چیه دوستان؟ این کلمه دلو، دلو آب، دلو نمیدونم، توی شیراز حتی دلی هم میگفتن. نوشته به روستای شهید پرور سیاه دول خوش آمدی. این دختر خانم هم رفتن اونجا شیطنت کردن، زیرش وایستدن عکس گرفتن. آفرین، باریکلا. امیدوارم همیشه دلاتون شاد، لباتون خندان باشه. و اینم بنویسید، حالا ببینیم این امامزاده سیادور دلو آب رو تو شیراز میگفتن دلی، بعد دلی آشغالی هم میگفتن، که نمیدونم چرا شیرازی ها به آشغال میگفتن رشت، و هم میگفت دلی رشتی، که این رشتی هم یکم از ما ناراحت هم. خب اینو ما قبلا هم براتون خوندیم ولی بازم براتون میخونیم. میگن آخونده بالای منبر رفت و فریاد میزد، ما اروپا را میگیریم، اسرائیل را میگیریم، به یاری خدا آمریکا را هم خواهیم گرفت. یه دفعه یه دوستی از اون تا جمعیت فریاد زد، حاج آقا اگه روی دیش یه قیچی اضافه کنی ترکی را هم میتونی بگیری. این سیستم هایی که بعضی ها یه قطعه نوشابه میذارن، بعضی ها یه ترش تراوش پیاله یا ترش باله صافی میذارن و گیرندگی اون خوب میکنه. این جوکر راجع به احمدی نژاد هم گفته بودن. احمدی نژاد سفرهای شهرستانی میرفت و اونجا هی فریاد میزد، ما نمیدونم فلان جا رو گرفتیم، فلان جا فلسطین رو میگیریم. اینها یه نفر فریاد زد، آقا فلسطین رو رها کن، این النبی رو بچرخون، ترکیه رو بگیریم. چون میدونید فیلمای ترکیه الان خیلی قوقا کرده. یه مصاحبه رو من از آقای شهرامش نه شهبال شپره دیدم، واقعا من نمیدونم این دوستان کی میخوان بازنشست بشن. رفته بود تو دفتر کار آقای شبخیز باهاش مصاحبه کرده بود، زیرش هم تازه نوشتن نظر بدید. خب آقا از اول تا آخر شما دارید قربون صدقه هم میرید و اون به شما نون قرض میده، شما به اون نون قرض میدید، اون میگه دیگران بدن شما خوب بودی، شما میگی دیگران بدن شما خوب بودی. این چه گزارشی بود؟ حالا داشتم نقل چی میگفتم، آن نقل همین رادیو تلویزیون ها و اینها. بعد آها آقای چیز شکایت میکرد که این تلویزیون های جدیدی که آمدن بیزینس اینها رو گرفتن. آقای حمید شبخیز دوست عزیز میگه چون پیر شدی شبخیز از میکده بیرون رو، شما یا میتونی بیزینست رو با زمان ادجست کنی، خواهی نشوی رسوا هم رنگ جماعت بشی، یا اگه نمیتونی خیلی قشنگ بگو آقا من نمیتونم، بلد نیستم، برو بیرون، دیگری بیاد. ولی نگو به این دلیل که آگهی تو 30 سال پیش به من میدادی، از طریق من مشهور شدی، حالا باید بیای آگهی تو به من بدی.
آقا دوره عدد رقم نگاه میکنه، میبینی به این که آگهی میده 20 نفر میرن، به شما که آگهی داده یه نفر هم زنگ نزدن، خب آگهیشو به اون میده. شما میخوای نظام دنیا و اینا رو بریزی به هم. یه دوست یه ویدیوی فرستاده بود از نمایش های روحوزی، نوشته بود یادش به خیر اینا هم دیگه داره برچیده میشه و فلان اینها. گفتن آقا دیگه ملت حیات ندارن که حوض داشته باشن که روش نمایش بذارن. اون موقع تلویزیون نبوده، رو حوضشون میشناسن اینا. اون حوض هم چرا؟ چون اینا عادت کرده بودن از فضای حیات استفاده کنن. تنها جایی که استفاده نمیکردن حوض بود، روش تخت میزدن یا تخته مینداختن، نمایش رو اونجا اجرا میکردن. معمولا هم حوض وسط حیات. شما الان خنده‌دار میشه اگه تو آپارتمانت مثلا میخوای مهمونی بدی یه نمایش رو حوضی بیاری. خب پس با زمان عوض میشه اصلا فرهنگ، هنر اگه ایستا باشه بده، بلا اگه پویا باشه که خب خوبه دیگه. اینا پویا بودن عوض شد. خود شما الان اگه یکی دعوتت کنه به جای اینکه آقای اندی رو بگی بیاد برای مراسم عروسی یه مراسم روحوزی بذاره، که نصف بچه‌ها میگن آقا این چیه، ایرانی‌ها چرا سیاه‌خان درست کردن، این تبعیض نژادی رو، این یعنی چی؟ نمیدونم. بعضی وقتا این آقای شاملو حرف درستی زد، گفت اگر بگم زبانم میسوزه، یعنی با همین گله هایی که دوستان میکنن ای آقا بدبین نباش، ای آقا این تیمور لنگو ول کن، اون نمیدونم حسن کچل رو ول کن، فلان اینا، چشم زبانتو اینجوری میسوزونه. اگر نگم قلبم و جگرم و مغز و استخوانم میسوزه، یعنی چاره ای نداریم. ولی حالا ما فعلا سعی میکنیم بگیم. تصادف فرزند لاجوردی با همسر رفسنجانی. روز آنلاین نوشته فرزند اسدالله لاجوردی در یک پست اینستاگرامی ادعا کرد همراهان راننده خودرو بی ام وی که یکی از سرزنان آن شباهت زیادی به عفت مرعشی همسر اکبر هاشمی رفسنجانی داشته، او را پس از تصادف با هفتیر به مرگ تهدید کرده و سپس او را مورد ضرب و شتم قرار داده. حالا دوستان نگاه کنید، روز آنلاین یعنی خبرگزاری رسمی ایران، اون یکی به اون گفته که گویا اون یکی شبیه اون بوده، بعد اون یکی که اسمش اولش با اون بوده اسلحه کشیده. خبرنامه وبسایت آسمان دیلی نیوز هم خبرهایی رو میگه و گهگاهی من هم ازش استفاده میکنم. ممنونم از این دوستان. و ببینم دیگه براتون چی گذاشتم اینجا در این قسمت آسمان دیلی نیوز. کجا هستیم؟ در تودی، برنامه تودی. خب قربان اسلام عزیز رو گفتم، یک خاطره از دوران دور گفتم، باز یک خاطره از دوران دور، دختران شوخ زیر اون نمیدونم امامزاده سیاه دور رو براتون گفتم، آخونده رب بالای منبر گفتم، ایران پرس نیوز تصادف لاجوردی رو گفتم، خبرنامه اون رو گفتم. خواننده ممنوع الکار نداریم. میدونی که بعضی وقتا بعضی‌ها رو ممنوع الخروج میکنن، بعضی‌ها رو ممنوع الورود میکنن، بعضی‌ها رو ممنوع الکار میکنن. گویا یه عده‌ای رو در ایران ممنوع نمیدونم صدا میکنن و ایران پرس نیوز گفته ما خواننده ممنوع الکار نداریم. بلافاصله گویا یه خواننده گفته آقا چرا دروغ مینویسید، خود من یکی از اونها هستم. هنرمندی، دوباره هنرمندی که نخواست هنرمند بیت رهبری و حکومتی فاسد و ضد ایرانی باشد. نامه اعتراضی دوم حسین زمان، سخنگوی آن وزارتخانه. این همین چیزا هست. حسین زمان 4 آبان 94 گفته آقا من یکی از اونایی هم که به اصطلاح صدام رو ممنوع کردید و نمیذارید کار کنم. کاگو جان، خدیجه مصدق متولد 1926 میگویند در سال 2002 در بیمارستان روانی سوئیس درگذشته است. حال میگویند زنده است. من خبر ندارم. ضمناً من اولین دانشنامه دکترای حقوق ایران که به سال 1913 از دانشگاه سوئیس به نام دکتر محمد مصدق صادر شده است را دیدم. دوستان هیچ کدام از شما هیچ مدرکی، چه دیپلم، چه فوق دیپلم، چه لیسانس، چه فوق لیسانس، چه دکترا برای فرع و شاه
و این آقا رضا شازده کوچولو دیدید از یه سازمانی، از یه ارگانیزیشنی، اگه دیدید بفرستید بیاد تا ما به مردم نشون بدیم. و این عکس رو هم یه بار دیگه من نشون دادم، ممنونم از آقای شهاب یا شهابی. ما یه دوستی هم داشتیم حسین شهابی، این در مخابرات ایران کار میکرد. اون موقع ما دوتا برادرمون اینجا بودن، یه روز به شوخی گفت میخوای با برادرات با آمریکا صحبت کنی؟ گفتیم والا میخوایم ولی خیلی گرونه، باید بریم تو مخابرات و اینها نوبت بگیری. گفت خب من تو مخابراتم، این شماره تلفنم، از هر تلفن عمومی که خواستی زنگ بزن من برات وصل میکنم. یادش بخیر. زنگ میزدیم با پسرمون تو خیابون، اینم وصل میکرد ما رو به داداشمون. اینجا کلی تلفن به آمریکا مجانی استفاده میکنه. این داره مقایسه میکنه تلفن ها رو، تلفن اون زمان سمت چپ چوبی و هندل میزدی دیگه، هندل یعنی هندل، اینجوری با هند کوکش میکردی تا اونور برق تولید بشه و زنگ بزنه. و اما اینور کامپیوتر، اولین کامپیوترهایی که آمده بود، با همین الان آیپد و لپتاپ و تبلت و اینها که حقیقتا خود تلفن ها هم یه نوع کامپیوتر. و بعد میایم اینجا تلویزیون. تلویزیون اولی که آمد صفحش همینقدر واقعا کوچولو و حتی یه کمی مثل گرد بود. الان میبینید تصویر سمت راست که تلویزیون ها چجوری بزرگ نازک و اندازه دیوار خونه شده. آیس میکر یعنی آیس کریم میکر، یعنی این چیزی که باش بستنی درست میکنن، قبلا اونجوری بوده، میریختن شیر و میچرخوندن و مایه بهش میزدن، بعدن حالا دستگاه شد. بعد رولر اسکیت، این قرقرهایی که بچه ها میبندن به پاشون، من یادم یکشی میخواستم بخرم میگفت 60 تومن، روزانه منم اون موقع 5000 بود، 60 تومن. و یه دونه فروشگاه ورزشی بود بین کل مشیر و سینما پارامونت، ما هیچ وقت نتونستیم بخریم، ولی با هر روز با حسرت میرفتم، هر روز که نه، هر وقت از اون بر رد میشدیم با حسرت نگاه میکردم. آلارم کلاک یا این ساعتای، چرا میگفتن شماته، من نمیدونم کلمه شماته یعنی چی بود، میگفتن ساعت شماته. این ساعتا زنگای خیلی قشنگی داشت، ولی امان از موقعی که زنگ میذاشتن ساعت 6 صبح 5 صبح، اون دلنگ دلنگش همه میخواستن یه چیزی پرت کنن به طرف این ساعت. دو چرخه، میبینید که اول اینجوری بوده، چرخ جلوش به این بزرگی، چرخ عقبش به اون کوچولویی، زنجیر منجیری نداشته، باید میپریدی بالا و پا میزدی، نمیدونم هر وقت میخواستی وایسی چی کار میکردی، میزدیش به در دیوار. و اما یخچال، اولین یخچالایی که اومد اگه اشتباه نکنم نفتی بودن، با نفت گرم میکرد و اینها. و این خیلی جالبه که چجوری شما ضمن این که با نفت گرمش میکنی، اون گاز اونجوری سرد میشه و دور میزنه و میاد. هیچ وقت من دنبال کار یخچال و اینها نرفتم. اتفاقا یک آقای بود، فامیلمون بود، آقای قاسم سروبی، در شیراز در سیمتری سینما سعدی، به من میگفت که آقا این برق رو ول کن، تو که برقم میدونی بیا، کار یخچال و اینا خیلی پول توشه. نرفتم یالا هر دلیلی بود. پنکه اینجوریه یا باد بزن، قبلا اینجوری بود دستی، الان اون سمت راستی. این سمت راستی هم یه چیز مزخرفیه، دوستان نخرید، بذارید من بهتون نشون بدم. ما گفتیم این چقدر قشنگه، نه پره‌ای داره، چجوری خنک میکنه. این دایسون چیه، مرد آلمانی بوده کجایی بوده، میاد جارو برقی رو میفروشه 2000 دلار. اینو پنکه، احمقانه ترین چیزی که من دیدم، پنکه اینجاست، این توه، باد میزنه، بعد از اینجا یه شیاری درست کرده، این باد میاد و الا هم صدا میده هم خاک میگیره، همه آشغالی که پنکه های معمولی دارن این پنکه هم داره. و اما این وزنه ها که بهش دمبل هم میگن، نمیدونم دمبل دیگه کلمه چیه، میبینید که جدیداش چقدر قشنگ شما میتونی خیلی آسون وزنه ها رو تغییر بدی. ولی قدیمی ها اینجوری بود، اگه مثلا 5 کیلو 25 کیلو 20 پوند اینا ور میداشتی دیگه همین بود. ولی این یکیه که میتونه، از میدونی مثلا شما برای پشت بازو باید یه چیزی استفاده کنی، برای بازو یه چیز استفاده کنی، برای الاخر این دمبل، دو تا دمبل، این دمبل های قدیمی یا وزنه های قدیمی به این صورت بوده. و اما این چیه، تیوی ریموت، ریموت کنترل. من اونایی که با سیم وصل بود به تلویزیون یادمه، رفته بود اون سیم، دو سه تا کارم بیشتر انجام نمیداد.
ولی الان ریموت کنترل تلویزیون چه قوقاییه. در اصل ریموت کنترل از قدیم اینجوری شروع شده، الان اینجوریه که همه چی رو هم برات تنظیم میکنه. و توستر که نون توست رو برای شما، یعنی نون رو توست میکنه، این غلطه که بگیم نون توست، اول به این شکل بوده، نمیدونم با چی گرمش میکردن، حتی میذاشتن روی اجاق گازی چیزی، بعد الان به شکل خیلی شیک و جدید شده، شما رنگش هم قشنگ داری میبینی و اینها. و این هم دیتا، بعضی ها داتا هم میگن، دادا دیتا استوریج، یعنی اطلاعات رو شما میتونید تو این بذارید. قبلا که این اومده بود قوقایی بود، اول این 5.5 یا 3.5 نمیدونم، اون 5.5 که او ماشاءالله، بعد 3.5 اومد 4 مگابایت میگرفت، که الان میبینید مثلا این یکی 2 گیگابایت، من دارم بعضیا 64 گیگابایت میگیره، از اون بیشتر هم هنوز هست. کتاب هم که میبینید از اون صورت به این صورت در اومده، و دستمال توالت یا کاغذ توالت اینجوری بوده، اول به این صورت بوده، بعدن حالا به این صورت اینجوری شده، و من هنوز نمیفهمم چرا سوراخ وسط این رو به این گشادی میگیرن وقتی که همه اینها باریکه، برای به این صورت میخوان یک کمی کم فروشی کنه. ماشین حساب میبینید در سمت چپ همون چرتکه خودمون، در سمت راست چیه؟ شارپ. بعد این اتومبیل هم اول اینجوری بوده، فکر کنم بنز بود، حالا پایین میبینید اینجوری هست. رادیو، درست میگم؟ بله، رادیو اول اینجوری بوده، حالا دیگه این شده، نه دیگه هنوز رادیو این نیست، ولی خب دیگه این واقعا کار همه چی هم دارم. اینم مخلوط کن اونجوری بوده، دستی، هند بلندر، این برقی شده اینجوری. و لباس های شنا قبلا اینجوری بوده، حالا اینجوری شده، سویم سوت. این تیغ اصلاح اول به اون صورت بوده که خیلی آدم میترسید وقتی زیر دست سلمونی میرفت، و حالا ماشین ریشتراشی اینجوری شده. عینک اول اونجوری بوده، الان به صورت کانتکت لنز میذاری داخل چشمت. و این دستگاه دوربین عکاسی که بهش میگفتن جعبه عکاسی، به این صورت بوده، الان به این صورت در اومد که الان شد تلفنمون دیگه راحت. و اما این بخاری یا استوف یا آون به این صورت بوده تو آشپزخونه ها، استوف الان به این صورت شیک، ولی دیگه کس چی نمیپزه، همه از بیرون چی اوردر میدن. و اما این چیه؟ اینم وسایل این وسایل تعمیرات مکانیکی و اینها هست، آچار و اینها، که تول ست ابزار به این صورت در اومده. این هم مسواک که اونجوری بوده، حالا برقی شده. دوستانی که دهنشون بو میده، یادتون باشه زبونتون رو هم مسواک بزنید. بعضی از این مسواک ها هست که پشتش اون قسمت پلاستیکش یه کمی دونه دونه و زبره، و شما وقتی که مسواک میزنید خود به خود زبونتون داره فشار میاره به مسواک و تمیز میکنه. اونا رو بخرید، من جدیدن گرفتم از ماه قبل، خیلی خوبه، بدون این که بخواین روی زبونتون هم، چون میگن روی زبون به خاطر پرزای چشایی که وجود داره بیشترین، حالا نمیدونم باکتری بگیم، بیشترین غذا هرچی میمونه و اونه که بیشتر بو میده. و اما این هم جاروبرقی که چجور شروع شد، حالا این هم دایسن که بهتون گفتم، اینه که مرده اینم میگیره، ما چیزی آنچنانی ندیدیم. وکیوم یا ماشین جاروبرقی، اینم ماشین چمنزنی که هنوز هم اون هست، بعضی جا استفاده میکنن. این جدیداش اینجوریه. و اما قلم و کاغذ که از پر بیچاره حیوان ها استفاده میکردیم، حالا اینجوری هزار نوع قلم مختلف داریم. و اما این هم نردبون که الان نردبون های مختلف هست. این هم اره که الان میبینید این سیرکولارسا یا اره های برقی اینجوری هست. و این حکایت از این میکنه که همه چیز در حالت عوض شدنه،
حالا شما دو تا انتخاب دارید، یا عوض بشید یا هی وایسید بزنید تو سر خودتون اون کنار. و اما اجازه بدید از رضا تشکر کنم، چون اون روزم بیننده برنامه ما بود و گله کرده بود، ولی چون انگلیسی می‌نویسه من نتونستم بخونم، یکم حالا باز بعدش هم ادامه داده، یکم با هم صحبت کنیم. رضا جان اولا مهمان من باش، بیا یه روز تو برنامه شرکت کن، صحبت کن، تا ببینید تو ما چی میگی. بابا جون من بعضی وقتا اگر نفهمم شما چی میگی مشرکم، کافرم، مجرمم، با چیکار کنم؟ آقا من نمیفهمم شما چی میگی. این روش برنامه من اینه، این دید منه، این نظر منه که من از این نظر نگاه میکنم. بارها هم به شما گفتم آقا شما اینو میبینی میگم چیه، میگی مشکیه، من نگاه میکنم میگم سفیده، دوتامون داریم درست میگیم، شما اون وری من این برم. شما بیا طرف خودت رو بگو، بذار منم طرف خودم رو بگم. اون ملتی که وایسادن اینجا نگاه میکنن، از اینجا که نگاه کنی هم مشکی میبینی هم سفیدشو میبینی، میگن بابا هم رضا درست میگه هم این شخص نارضا. حالا رضا گفته چی؟ رضا گفته A man از دکتر نصر احمدی who has studied years، میگه یه مردی مثل آقای دکتر نصر احمدی که سالهای سال درس خونده، مطالعه کرده، who has spent his life to learn، این کسی که آمده زندگیشو تلف نه زندگیشو خرج کرده، هزینه کرده تا یاد گرفته، you call him crazy man. آخه رضا جان من ایشونو نگفتم crazy، یه آقای به نام سلطانی خوندم، بعدم دیدی که چجوری با شوخی به اونم گفتم شما هم دیوونه هستی، منم دیوونه هستم، شما چرا قضاوتت اینجوریه؟ من کی به آقای نصر احمدی گفتم دیوانه؟ من نمیدونم، شما جوون هستی چون میگی قبلنم تو سازمان مجاهدین بودی، جدا شدی، احتمالا همسن سال من باید باشی. آخه دوست عزیز، شمایی که توی انگلستان نشستی، توی نمیدونم نروژ نشستی، اینجوری فکر میکنی، دیگه چه انتظاری از آخوندی که از قم اومده نشسته حالا حکومت میکنه؟ آقا من دیوانه هستم، گفتم آقای نصر احمدی دیوانه است، شما عاقلی؟ شما باهاش تماس بگی، هر روز براش برنامه بگیر این آقای عاقل بیاد حرف بزنه. چرا دروغ میگی به خودت؟ به من دروغ بگو، به دیگران دروغ بگو، به خودت دروغ نگو. یا مثلا اینجوری که نوشتی یعنی حالا دیگه قهر میکنی، تلویزیون ما رو نگاه نمیکنی. ببخشید اینو میگم، خب چه اتفاقی میفته؟ از امشب من مجبور میشم با پای برهنه بخوابم؟ شما که بودی چه تاج گلی به سر من زدی که حالا که بری در نبودت من ماتم بگیرم؟ اصلا من متوجه میشم که رفتی یا نرفتی؟ بله شعر داریم، تا هستم رفیق ندانی که کیستم، روزی سراغ وقت من آیی که نیستم. وقتی وجود من و شما بیخاصیته، کسی سراغمون نمیاد که بفهم ما نیستیم. یکی از دوستای ما رفته بود مسافرت، بعد برگشته بود گفت آقا یه روز صبح هنوز لباس خوابم تنم بود، گفت دیدم یه نفر تاک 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 در میزنه. این پلیس ها دیوانه هستن ها، اینجوری در میزن. حالا فردا رضا میگه آقا این پلیس ها که شب ها بیخوابی میکشن، شما با آنها میگویید دیوانه. غلط کردم رضا، غلط کردم. دیدید در زدنشون؟ انگار که رفتن خونه یه قاچاقچی رو گرفتن. بابا میخوای یه بارگی از اون با اون چیزا از آهنا میزنیم میشکنیم. خب این زنگو گذاشتن زنگ بزن. خلاص طرف آقا دنگ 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 زنگ زدن و در زد و کوبید به در و من نگران نگاه کردم یه نفر یونیفرم برشه. گفتم خب من لباس خواب پوشیدم، لباس بپوشم بیام درو باز کنم. گفت تو این فاصله که من رفتم بالا، از بالا دیدم این از پشت خونه رفت اون و به در حیات، میدونید میگن چی میگوتیم؟ حیات خلوت نه، اینجا بهش میگن بک یارد، میگن فرانت یارد، بک یارد، حیات جلویی، حیات پشتی. میگه رب به اون برزن. بعد بگه که بهش گفتم تو کی هستی؟ گفت من پلیسم، از پشت در که بسته بود. بهش گفتم که من باید با اداره پلیس چک کنم تا در باز کنم، تو چرا در میزنی؟ گفت همسایه ها گفتن شما یه 20 روزی هست نبودی و این سطل آشغال تکون نخورده، ما نگرانیم شاید یه اتفاقی افتاده باشه. ضمن این که این کار خوبیه، کار بدی هم هست، ولی شما اگه میخواین برید مسافرت
با همسایهاتون قرار بذارید، شما روزنامه اونا رو جمع کنید، شما سطل آشغال اونا رو بیارید. من وقتی میخوام برم به این همسایم میگم، استیو روبروم یا خانم میلر میاد نامه ها اونو برمیداره، روزنامه ها رو که پرت میکنن برمیداره، چون اونایی که میخوام یاد دوزی از تعداد روزنامه ها که ریخته میفهمن این طرف 7 روزه نیست، 3 روزه نیست، 4 روزه نیست، حتی اونی که میخواد بیاد دوزی میاد دوزی. خب برگردیم سراغ رضا. دوباره نوشته instead of giving him more importance، به جای اینکه شما بیشتر به این اهمیت بدین، giving him more to be on، بهش بیشتر وقت بدی و بهش احترام بذاری، اونو تشویق کنی، you prefer breaking. آقا رضا من میدونم شما چته، شما چون آقای نصر الان نیست و نمیخوای دست تو جیب کنی، میخوای منو سر قوز بندازی. آقا من بنزه کافی به این اون برنامه دادم. در صورت از مستر نصر احمدی مور کریزی اور جی دبلیو بوش، والا من اینجا دستگاه اندازگیری دیوانگی ندارم، شما به من بگو. شما که میگی ایشون دانشمند کریزی نیست، خب پس سوالت جواب داده. آقای بوش فکر نمیکنم دیوانه تر و احمق تر از اون ما تو آمریکا داشته باشه. و اما so who is good، کی خوبه، who is bad، کی بده، what then your media is bringing good for Iranian مجاهدین. میگه رسانه شما چه چیز خوبی برای ما ایرانی ها میاره. شما کاری به ایرانی ها نداشته باش، شما درباره خودت صحبت کن. این تلویزیون خوب بوده یا بد بوده؟ چند وقت خوب بود؟ کی بد شد؟ اگر از همون اول بد بود، آقا دیوانه ای وایسادی تلویزیون بد نگاه میکنی؟ این همه تلویزیون ماشاءالله از هر سوراخ موش 4 تا اومده بیرون، برو اونا رو نگاه کن دوست نازنی. مگه شما کسی پیدا میکنی که کاری رو انجام بده؟ شما تو دادگاه دیدی میگه to the best of my knowledge، من دارم حقیقت رو میگم، میگه من قسم میخورم که با بهترین دانشم دارم حقیقت رو میگم. آقا دانش من اینقدر کمه برای شما؟ شما مغزت بزرگه و توش خالیه، اولا چرا تا حالا پرش نکردی؟ اگه خالی نگهش داشتی حالا ما هر آشغالی میریزیم داخلش. دوما برو پیدا کن، برو برنامه‌های پول پیدا کن، به دیگرانم بگو آقا سوربی رو نگاه نکنید، بیا تو برنامه خود من بگو ملت سوربی رو نگاه نکنید، بیاین فلانی رو نگاه کنید، ببینید 4 تا دکتر آورده، این میگه آقا اینجوری پول نداریم، بیا بدبختیم، اون یکی میگه آقا این پولی که دادن به ایران اینا میلیاردر شدن. آقا تو داری میگی نداریم، این میگه داریم، ما کدومتون رو قبول کنی؟ در صورت آقا رضا خیلی توپش پر بوده. What other famous accidental man and woman has more than Mr. Nasr Ahmadi? Occidental? من نمیدونم این کلمه occidental چیه، من نمیفهمم اینو. I don't know Mr. Ahmadi well. ای قربونه شما تازه ایشونو نمیشناسی انقدر داری دفاع میکنی؟ شما برو ببین که ایشون که دانشمنده، خب چند سال پیش رفته و دنبال رضا پهلوی، حالا اومده میگه آقا من فهمیدم این احمق دیوانه است. خب شما به یه نفری که امروز میره اینجا میاد، من آقای محسن سازگارا، آقای گنجی، آقای نمیدونم کوفت، زهرمار، اینا که هی رفتن دنبال آخوند بعد اومدن میگن حالا ما نیستیم، اینا بهتون میگم آقا میتونه بگه عوض شدم، ولی دیگه با ولشون کنی بره به حال خودش. شما نگی آره علوم این آدم بسیار خوبی بود، اون موقع رفت سپاه پاسداران باز کرد، حالا که با اونا نیست ما میخوام یه سپاه جاودان باز کنیم. نه آقا، این پدر سوخته دنبال مقامه. آقای نصر احمدی رو نمیگم، این بنده خدا اگه دنبال مقام بود، گرفته بود، پول گرفته بود، اونجا وایساده بود. چون اونجا اونایی که چاپلوسی میکنن، اونایی که به قول اون چیز پاچه‌خواری میکنن نگه میدارن، اونایی که میفهمن میندازن بیرون. درست از این لحاظ میشه بگی که هیچ برچسبی به فرح پهلوی نمیچسبه و این شازده کوچولو فرزند به اصطلاح حقیقی آقای محمد رضا پهلویه، چون اونم هر کسی یکم میفهمید از دور خودش دور میکرد که خودش که کم میدونست اونجا داناترین باشه. خب I don't know Mr. Ahmadi. اوکی خیلی خوب، شما برو بیشتر بشناسش. I'm not trying to defend him. قربونت برم، اگه میخواستی دیفند کنی لابد با چاقو و شمشیر و اسلحه میمدی اینجا. خیلی خوشحالم که شما دیفند نمیکنی، نمیخواد ازش دفاع کن. But we have to be
سالید آقا تو رو خدا این شعارها رو بریز سطل آشغال، ما باید با هم متحد باشیم. اتحاد با کی؟ من شما رو نمیشناسم. شما اینقدر به من اطمینان نمیکردی تو این چند سال اسم و فامیلتو بنویسی بیام من باهات متحد بشم. بله من با شما متحدم، اسم و فامیل آدرس تو بده میخوام بدم به نمیدونم CIA و فلانی بیسار. ولمون کن تو رو خدا، روزی که من بهت بگم بیا میخوام باهات متحد بشم میگی این پدر سوخته فکر کنم میخواد منو لاپورت بده. ول کن آقا رضا، به خودت دروغ نگو، به ما دروغ بگو، به خودت دروغ نگو، چون اینجوری که شما داری پیش میری میشی اوجی سیمسون. اول به مردم دروغ میگی، بعد اینقدر دروغ میگی که به خودت هم دروغ میگی، با میشی میری دنبال قاتل زن و دوست و پسرش میگرد. و هم بله we have to be solidary with those who have spent their life. برو آقا زنگ بزن به آقای نصر احمدی بگو من داشتم خوش میگذروندم، پول جمع میکردم، شما رفتی عمرتو تلف کردی، من حالا میخوام جبران کنم، میخوام زندگیمو وقف شما کنم، من اصلا میخوام بشم دنبال روی شما. پرچمو بگیر از دستش برو. برو آقا من جلوتو گرفتم، نکن همچی. well it's okay همه اینا رو گفته، it's okay آخرش هم گفته اب نداره، خدا رو شکر که اب نداره، متشکرم از هر وقت دوست داشتی بیا مهمون من باش. آها این نامه این که راجب ماشین ما نوشته بود این بود: سلام خسته نباشی، اول فشار پمپ هوا روی همه قسمت‌های الکترونیکی اتومبیل و قفل درها اگر عمل نکرد بعدم به یوتیوب برو واسه لینک های تخصصی تر. مرسی. نه آقا نمیخوام. بعض وقتا آمریکایی ها میگن if it's not broken don't fix it or don't touch it، یه چیز اینجوری میگه، اگر نشکسته و خراب نیست ولش کن، دست بهش نزن. جهت اطلاع این رو براتون خوندم، مقایسه دوران شاه با جمهوری. فقط یه دوستی لطف کرده یه شعری رو درباره مادر فرستاده، من این رو براتون از روی این میخونم. من حقیقتش بهت بگم، شعرهایی که یه نفر قبلا گفته و بعدن دوستان بر وزن اون شعر میگن، من رو یاد اونایی میندازه که مثلا مثل میزنم یه شعری رو ویگن خونده بعدن یه خواننده دیگه میاد میخونه، اون اولیه بیشتر تو مغز من، شاید اگر نشنیده بودم این دومی هم همون احساس رو به هم میداد، ولی من اوریجینال ها اصلی ها رو بیشتر دوست دارم، مخصوصا اونایی که من شنیده باشم دیده باشم. این شعره شعر قشنگیه، ولی چون بر وزن اون شعره هست، گویند مرا چو زاد مادر پاکیزه بزاد و پاک پرورد، لبخند نهاد بر لب من یعنی که به خلق مهربان باش، رحمت به روان مادرم باد شبها بر گاهواره من بنشست و زخواب خوش حذر کرد، یعنی که برای خاطر دوست از راحت خود توان گذر کرد، او رفت و کنون به هستی من هر نقش نکو که هست از اوست، افسوس که نیست تا بگویم تا هستم و هست دارمش دوست، رحمت به روان مادرم باد دکتر مؤید شیرازی. متاسفانه من دکتر مؤید شیرازی رو نمیشناسم. حالا بعضی وقتا میبینی این شعر قدیمی تر از اون شعری که من شنیدم، ولی به اصطلاح چون اونو من اول شنیدم فکر کنم اون اصلیه، اینم من نمیدونم. دکتر مؤید شیرازی اینو گفته. بذارید ببینیم که این دوستمون از کرج چی گفته. سلام آقای سربی، من همین الان کتاب حقوق بگیران انگلیس در ایران را دانلود کردم، شاد باشید. خب پیدا کردی یه همچین چیزی رو؟ دوستان این دوستمون کرج کتاب حقوق بگیران انگلیس رو دانلود کرده، هر کدومتون میخواین اگه بلدید برید از گوگل دانلود کنید، به نظر میرسه مجانیه، اگه نه ایمیل بزنید من براتون بفرستم. دوستان در دیگ بازه، حیای گربه کجا رفته؟ ما میگیم هر کی اینو میخواد بفرسته بگه فلان، ولی خب ما میفرستیم آقا این مقاله رو بفرست، آقا اون عکس رو بفرست، آقا این کتاب رو بفرست، آقا اون موزیک رو بفرست. شما هم بگو که من هم به تلویزیون مردم $10 $5 فرستادم. یه دوستی زنگ زد آقا شما وقتی میگید ماهیانه دائم $10 بفرستید بهتر از اینی که یه دفعه $200 به من بدید، من گیج شدم. چون این دوستو میشناسم گفتم منظور من شما نیستی،
منظور من اونایی که میان یه دفعه، ما یکی اومد از نمیدونم کره جنوبی، یه دفعه آقا من پول برق تلویزیونتون میدم. گفتم والا تلویزیون ما با خونمون یکیه. گفت من پول برق تلویزیون خونتم، یعنی با خونت میدم، پول برق تو ماهیانه من میدم. چند این ما براش عکس گرفتیم فرستادیم 158 دلار. بنده خدا روز فرداش هم داد. ما دیگه ما نشستیم نیومد. برای این دوستمون تعریف کردم، گفتم ببینید من اینجا یه چیزایی یاد گرفتم. ما اولایی که اومدیم اینجا ماشینامون قسط داشت دیگه، مثلا رفتیم ماشینای نو خریده بودیم، چندین ماشین و اینها قسط داشت. ماشینا هم وقتی کامیونه قسطش پدر در میاره، مای 2000 دلار 1500 اینا. بعدن یه نفر گفت که شما خب چرا اسکیپ پیمنت نگرفتین؟ گفتیم اسکیپ پیمنت چیه؟ گفت ببین چون کار شما فصلیه، 9 ماه کار میکنید، 3 ماه هیچ کاری نیست، به اون شرکت میگفتی تو اون 9 ماهی که کار میکنه به جای 1500 دلار از شما میگرفت 1700 تا، بعد این 1800 تایی که اضافه گرفته 9 تا 200 دلار یا 300 دلار هرچ، اینو تو این ماها خودشون برای شما میریختن به حساب. ماشین نو بعدی که خریدیم رفتیم به اون آقا گفتیم آقا برای ما برای زمستونا اسکیپ پیمنت بذار، اون ماشین قبلی شما پدر ما در اومد، خیلی برام مشکل بود، بعض روزا باید به زن و بچه‌مون هم خوراک نمیدادیم. الحمدلله زن و بچه‌مون محتاج ما نیستن، حقوق اونا بیشتر از در اصل. گفت آها، گفت اسکیپ پیمنت دیگه رفته. گفتیم چرا؟ گفت که ما وقتی اسکیپ پیمنت میدادیم به اینها، اینها زمستون بود پیمنت هم نمیدادن، میرفتن یادشون میرفت، بعد که کار شروع میشد دیگه یادشون نبود که به ما باید پیمنت بدن. گفتیم خب راه چارش چیه؟ گفت آهان یه چیزی داریم به نام توکن پیمنت. توکن یعنی یه قسمتی از اون. گفت چجوریه؟ گفت ببین شما این ماشینو میخری، ما 1000 دلار باید بدی، اون سه ماه میشه ما 300 دلار، ولی شما باید بدی. این دادن چیز خوبیه، یادت نره که دادی، به کی دادی، کجا دادی. حالا من برای این دوستمون گفتم آقا ما میخوایم این دوستانمون یاد بگیرن حمایت کردن، یاد بگیرن که آقا شما نمیتونی بگی من مملکت آزاد میخوام، ولی خب شاه که پول نفتمون رو بده به آزادی، شیخ هم پول نفتمون رو، مگه مرض دارن؟ من و تو هم اگه بشیم شاه و شیخ پول رو میخوریم میریم، مگر اینکه شروع کنیم خودمون بگیم آقا من این برنامه رو نگاه کردم، دوست دارم، رضا هستم، انتقاد کردم، سوربی 5 دقیقه وقتش گذاشته برای من، این 10 دلار برای سوربی، ولی دیگه برنامهش نگاه نمیکنم، میرم یه برنامه خوب پیدا میکنم، اون وقت برای اون خوبه مینویسم، میبینم محلم هم نمیذاره. ساعت 3:47 دقیقه است. بعد از برنامه من قرار شد ساعت 4 آقای برنامه آقای شبستری رو بذاریم که متاسفانه این هفته نتونستن به هزار دلیل. همیشه گفتم ابر و باد و مه و خورشید و فلک در کارن تا تو ویدیویی ضبط کنی و به مردم برسن. اینم بعض وقتا دستگاهشون ممکنه اشکال داشته باشه، کامپیوترش ممکنه کرش کرده باشه، ویدیو دیدید میگی که درایور، مثلا درایور کامرات میخوای آپدیت کنی، شما میگی بله، یه بله که میگی هیچی دیگه، نو ما باید پوست شکم بکشی، میزنه همه چیات خراب میکنه، دیگه بلد نیستن درست کنن. در سایتشون نوشته که 1 تا 2 هفته دیگه به اصطلاح برنامه آخرین چیز رو به شما میده. یه دلیل دیگه اش هم من بارها بهشون گفتم، وقتی ماهیانه برنامه بذاری خوب شد که همین مثال توکن پیمنت و همه اینها با هم آمد. وقتی ماهیانه برنامه بذاری خب فرق میکنه با اون کسی که روزانه میذاره. شما دیدی چرا مدرسه بچه‌ها میگن هر روز بیاین؟ میدونن که میتونن بگن آقا یه روز در میون بیاین بیشتر بهتون درس میدی، ولی میگه اگه رفت باد میخوره وسطش نمیاد. خب he already knew he was dying. You should remember he never wanted to return to Iran in 28. آقا ببخشید دندش نرم، میخواستم نیاد. این دوستون آقای سهیلی میگه که نقل 20 میلیون خفه کردن و 2 میلیون جمع کردن، میگن بیا یاد رضا پهلوی بده چجوری 2 میلیون جمع کنه. اگرم میدونستی شما چرا لطف نکردی به شاه بهش بگی چجوری 20 میلیون خفه کنه؟ به قول آقای ازهاری که 20 میلیون هم نبود، اینا همش نوار بود. ایشون نوشته که این میدونست داره میمیره و هیچ وقت 28 مرداد، آخه مردنش با 28 مرداد چه کار داره؟ قربونت برم
مردنش 57 بوده، 28 مرداد 32 25 سال قبلش بوده. نچسبونید اینجوری. آمریکایی‌ها میگن don't jump. همین یکی از مشکلایی که من با این دوستم دارم اینه، میگه آقا من میخوام راجع به این برنامه صحبت کنم، وقتی میایم 1 ساعت و 15 دقیقه حرف میزنیم تنها چیزی که در موردش گفته نشده اینه. میگم آقا شما سر این موضوع مشخص بیا با من صحبت کن، نتیجه رو بگی برو، اگرم سوالی داری دوباره برگرد. قربونت برم. شما مریض بودن شاه چی کار 28 مرداد 1332 داره؟ میخواست نیاد، میخواست بره هنرپیشه بشه، میرفت. مگه عمر شریف حالا کار سیاسی نمیکرد؟ مگه نرفت بود هنرپیشه شده بود؟ شاه که از عمر شریف خوشگلتر بوده، بهتر بوده، بچه شاه بوده، پولدارتر بوده. چرا دروغ میگی به خودت آقای سوئدی؟ چرا اذیت میکنی منو؟ من فکر کنم تو الان نشستی تو خونه داری قهقه میخندی. خدا رحمت کنه خانمت، اگر زنده بود شکایت شما رو به خانمت میکردن. You still did not tell me much about قرباقی و فردوس. چی بگم آقا؟ فردوس دوست و هم اتاق و هم تختی شاه بوده، همکار شاه بوده. چه کار میکردن با اون پسر نمیدونم از سوئد آوردنش، از سوئیس؟ قرباقی هم تیمسار شاه بوده. من چه کار هستم این وسط؟ شما چرا از من نیپرسی؟ برو کتابشو بخون، مثل برف ها آب میشویم. ببین همین قرباقی چی گفته، چی نوشته. ببین چرا شاه خیانت میکنه به نخست وزیر خودش، به بختیار. وقتی که به بختیار میگه شما نخست وزیرید، بعد به ارتشی ها میگه شما کاری به این نداشته باشید. آخه عزیز من، یا شما بیاد توی بحثی بشینیم با هم شرکت کنیم، و الا مردم اینجوری فکر کنن من دیوونه هستم، فکر کنن این ایمیل رو من از خودم دارم در میارم. والا بلا ملت این ایمیل ساعت 3:15 یعنی 35 دقیقه قبل، بذارید من براتون نشون بدم. این همون دنباله اسلام عزیزه. ببینید ایشون دیروز برای ما نوشته اسلام عزیز، ما گفتیم والا بلا مردم برای اسلام چیز نکردن. بیا ببینید 3:15 35 دقیقه قبل این بالاش هم نوشته قربان اسلام عزیز برم. من میگم آقا اسلام بود، اسلام داشتین. شاهنشاه آریامهر شما درس نخونده سوئیس، سوار هواپیمای بوینگ نو که میشد با تو گوشش دعا میخوندن، مادرش بازوبند بسته بود روش، از اسب افتاده بود، فلان جای اسب رو آویزون شده بود تا حضرت عباس اومده اون نجات داده بود، حضرت علی سردردش رو نجات داده بود، حضرت مهدی تو کوچه پس کوچه ها باهاش صحبت میکرده. بازم بهتون نشون میدم والا ما دروغ نمیگیم از خودمون. چی بگم من قرباقی رو از کجا میشناختم؟ فردوس از کجا میشناسم؟ اگه من بیام نقل قول کنم از فردوس که شاه پسر بازیگوشی بوده، از اون بازیگوشی هایی که قرن بیستون خیلی نمیپسندیدن، دوست پسرش رو برمیداره میاد ایران، باباش ناراحت بوده، اون وقت شما ضمانت میکنی که این احمقای شاه اللهی فوش ندن به ما؟ 3:52 است، اجازه بدید یه 7-8 دقیقه هم بریم صحبتهای آقای یدالله طارمی رو گوش کنیم. و من دو تا فیلم دارم نشون میدم، یکی مال جورج کارلینگ اون کمدیانی که شوخی میکنه با خدا، راجع به خدا با شما صحبت میکنه، و یه فیلمی مال ناباوران که اون رو هم اگر کسی دوست داره، اگر از این فیلم ها دوست داره، اگر میگید چرا آقای ارشاد برنامه میدید، نقطه مقابلش این ویدیو، شما بیا این ویدیو رو حمایت کن، ویدیوهای دیگه بفرست، حمایت کن، پول بده، خرج کن، پخش میکنیم. آقای نوری، آقای نصر احمدی، کسی حمایت نکرده برنامه‌اش رو، تا موقع کسی حمایت نکنن من دیگه از جیب خودم نمیتونم برنامه بدم. آقای رضای نازنین، مجاهدین رو ما نشون دادیم، الان مجاهدین قدیمی و حقیقی رو هم داریم نشون میدیم، کجاش اشکال داره؟ و دوست عزیز، قرار همه با شما یکی باشن، متحد باشن. اگه شما ماشین قرمز داری هر روز پلیس میگیرتت، منم که 59 سالمه و میدونم پلیس ماشین قرمز میگیره، با برم ماشین قرمز بخرم؟ بذار ما همین ماشین سفید و سیلور و اینا بگیریم، تنبلم، نمیخوام ماشین بشورم. مرسی عزیزم، ممنونم که برنامه من توجه میکنی، و هر وقت هم خواستی بری برو، ما که نبود و بودتو نمیفهمیم. ببخشید اینو میگم، ولی خب حقیقتو میگم. حالا اگه شما میخواد بگی بدبینم، بدبینم، کارمون خیلی خرابه دوستان، و
برنامه‌های تلویزیون مردم رو دنبال کنید، به دیگران هم لطف کنید، معرفی کنید. روز روزگار بر شما عزیزان خوش. جمعه ساعت 12 ظهر به وقت و یه شنبه بعد ساعت عوض میشه توی واشنگتن، توی این ایریا، توی آمریکا یه ساعت فکر کنم میریم جلو. ما معمولا با ساعت شما هر وقت میخواین برید بزنید توی گوگل الان چه ساعتی هست توی نیویورک، توی واشنگتن. من با این ساعت کار میکنم، با هر کیم قرارداد میبندیم، با هر کیم صحبت میکنیم برای برنامه، اصل ما ساعت اینجاست، نه ساعت لندن، نه ساعت ترکستان، نه ساعت پاکستان. خب نیمیم ز ترکستان، نیمیم ز پاکستان، این یه شعر قشنگی محمد علی گفته، باید یه روز بگم بیاد براتون بخونه. دوستان از این که وقت خودتون با صحبتهای من صرف کردید، گذروندید، ازتون ممنونم. نشون میده که هنوز حرفی برای گفتن من دارم، چون شما حرفو شنیدی. لطف کنید بنویسید، ایمیل بزنید، نظر بدید. نه مثل اون دوستمون من نوشتم برنامه سوربی ساعت 2 برنامه 2 شروع میشه، نظر بدید، آمده رفته کتاب خودش گذاشته اون پایین. میگم آقا گفتم نظر، میگه خودت گفتی نظر بده. میگم گفتم بابا برنامه رو نگاه کن بعدش بده، دادنم جایی داره، هر سخن جایی و هر نکته مکانی داره. مرسی دوستان.